سلام و درود، خیلی خوش برگشتید به کانال تاروت با حنا. بیایید در این ویدیو با توجه به اینکه رسیدیم به زمستان زیبا و دیما با هم داشته باشیم فال، پیشبینی و پیشگویی ماهانه رو برای این دیماه زیبا برای 6 ماه دوم با هم ببینیم که چه چیزهایی برای متولدین مهر تا اسفند میتونه پیش رو باشه. پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی های خوب خودتون توی فال های خودتون جای بگیرن. اول بیایید با هم شروع کنیم از برج مهر برای اینکه با هم ببینیم برای شما مهرماهی های عزیزم در این شروع زمستان میتونه در این دیماه چه اتفاقهایی پیش رو باشه. تا زمانی که این کارتا رو براتون بر میزنم لطفاً نیت کنید، تمرکز کنید و به چیزایی که دوست دارید در مورد این برج بدونید فکر کنید تا من هم برای شما مهربانان بگم. مواردی از گذشته تاثیرگذار به حال آینده این ماه رو کارتی از یک شانس، برگه از یک چالش و کارتی که میتونه برای ما توضیح دهنده باشه از برگه های اوراکل، پیشنهاد و پیشگویی که وجود داره. یه کوچولو دیگه کارتا رو براتون بر میزنم، نیت کنید و فکر کنید به خواستتون. اول که میخوام این فال رو آغاز کنم از اونجایی هست که میتونه برای ما توضیح بده چه چیزهایی مربوط به گذشته هستن که هنوز و همچنان میتونن در این ماه تاثیرگذار باشن یا اثرشون باقی مونده. در ابتدا اگر شما یک سرجری عمل جراحی رو داشتید یا یک پروسیجر پزشکی، یک کار درمانی رو داشتید ولی هنوز اونقدر جواب نداده یا به شما گفته شده که احتیاج به این تسته هست، جواب این تسته و آزمایش قراره بیاد، این قرار جوابش برسه و شما سنگینی یک باری مثل دوره نقاهتی، درمان شدنی و دور شدن از یک مریضی رو دارید، چون برگه نشون میده که یک کوله باری از مریضی و ناراحتی میتونه به اتمام برسه. معنی دیگری که برای این کارت وجود داره اینه که اگر یک شخصیت رقیبی بوده و این رقیب حالا در محیط کارتون هست، در محیط اقوام هست، به خصوص در فضای عاطفی شما هست، این رقیب قراره که دور بشه به خاطر دروغ و اشتباهی که از وعده 7 گفته، یعنی از 7 روز یا 7 هفته قبلی یا از آخرین برج هفتم یعنی تولد خود شما، دروغی که گفته حالا آشکار میشه، حالا مشخص میشه و باعث میشه یک رقیب کلا از میدون به در بشه. این برگه سنگینی هم هست. اگر شما ظرف چند وقت گذشته از برج 7 تا الان یا کلا از 7 ماه قبل تا الان همه اتفاقای عجیب و غریب براتون افتاده، کلاهبرداری، دزدی یا اتفاقای عجیب و غریبی که شاید اصلا فکرشو نمی‌کردید برای شخص شما اتفاق بیفته، یک سنگینی و نگاه منفی در زندگیتون بوده، اونم از جانب یک خانومی که انرژی از حسادت رو داره. این خانم یا از دوستان هست، حتی از اقوام و اعضای خانواده است. این انرژی منفی و چشم منفی که این آدم داشته حالا قراره بره. چرا؟ چون خود این فرد درگیر یک سری مشکلات میشه، درگیر بیماری، مریضی و همچین مسائلی میشه. موضوع بعدی که از گذشته باقی مونده، نه تنها این کارتیه که در آزمون و امتحانی میتونید قبول بشید. اگر قبلا در وعده 9 یعنی ظرف 9 هفته قبلی یا در برج نهمون رو انجام داده بودید، امتحان بوده، آزمون بوده، تست بوده، قبولی شما رو نشون داده، بلکه این کارت نشون دهنده پیشرفت در یک محیط کاره. امکان این وجود داره که به شما بگن که حالا تستی بیا فلان قسمت کار کن یا همچین جای مسئولیت رو بپذیر تا قدرت رو بهت بدیم، یا اینو به شما گفته بودن حالا قراره این موضوع رسمی بشه، قراره که مکتوب بشه و قراره این قدرت و مسئولیت برای شما هم بیشتر بشه. این برگه از تموم شدن دعوا با خواهر یا برادر، دخترعمو یا پسرعمو، دخترخاله یا پسرخاله، همچین انرژی، یک دعوا و درگیری قراره با همچین آدمی تموم بشه، ولی احتیاج هست که کمی فاصله از این فرد هم حفظ بشه. اگر که شما از قبل مونده بودید که آیا یک چیزی رو خرید کنید، ثبت نام کنید، نام‌نویسی کنید و پیش خرید کنید، در موردش همش فکر می‌کردید که خب آیا این کار رو انجام بدید یا نه، در این برج هم فرصتش پیدا میشه، هم راهنمایی که باید براتون انجام میشه، هم باعث میشه که شما این کار رو عملی بکنید. مکتوب کردن چیزی، به نام کردن چیزی یا انگار خریداری چیزی که حالت قدرت و استقلال رو به شما میده. اما اگه در مورد اسباب کشی و جابجایی هم یه مشکلی داشتید یا مسافرتی بوده که به مشکل خورده بوده، خب چون این کارت نشون دهنده سکریفایس و فداکاریه، برای یه سری آدم مجبور شدید فداکاری کنید، مجبور شدید یه چیزی رو کنار بگذارید که اسباب کشی و تغییر خونه، انتقالی و جابجایی برای شما یا این مسافرتی به تعویق افتاده بود حالا در این برج انجام میشه و مسافرت بسیار بسیار مهمیه. باعث میشه یک پلن جدیدی، نقشه جدیدی، یک طرح جدیدی برای زندگیتون رو داشته باشید. به خصوص اگر درگیر مسیرهای مهاجرتی هستید، این مسافرت کوچولو که حتی شاید برون مرزی باشه، چون از آب گذشتن در این کارت وسل وجود داره، باعث میشه ذهن شما باز بشه و آپشن ها و انتخاب های جدید داشته باشید. پس بدونید این معنا رو هم در این کارت از قبل باقی مونده هم نشون داده. در مورد یک
سفر یا یک جابجایی یا انتقالی که به دنبال تاییدش و انجامش بودید بالاخره هم میتونه عملی بشه. حتی اگه مال پارتنر عاطفیتونه و به خاطر این موضوع خیلی کلکل می‌کردین با هم، حالا این انتقالی یا این جابجایی میتونه تصویب و تایید بشه. بریم سراغ کارتایی که مربوط به میانه برج هستن. تم اصلی یا زمان حالا. اولا به عنوان میانه این برج از روز 12 تا 22 این کارت به شما پیشنهاد کرده برگردید به روتینی مثل سلامتی، پزشکی یا مواردی که مربوط به رسیدگی به خودتون هست. علت این هست که چیزی درون شما دوباره داره تبدیل به یک معضل یا یک بیماری میشه. یک مشکل قبلی، بیماری قبلی یا یه چیزی که قبلا درمانش کردید، راه رو خوب میرفتید، خیلی رعایت میکردید، ولی الان متاسفانه اونو ول کردید. اینه که در این برگه این رو بهتون نشون داده. موضوع دوم اینه که اگر یه فردی هست که به شما نزدیک میشه، یعنی برخوردهایی رو نشون میده که شما میفهمید او اینا واقعا چراغ سبزه، اینا واقعا علاقمندیه، ولی نمیاد پیشنهاد عاطفی بده، حالا وسط این برج میاد و جسارتی رو از خودش نشون میده و میگه شرایط زندگیشو میگه که چقدر پیچیدگی داره و به خاطر همین نمیومده جلو، شاید مسائل عاطفی رو مطرح کنه، ولی ممکنه از طریق محیط کار یا از طریق محیط دوستان باشه این ارتباطی که با شما گرفته میشه. بیشتر انرژی فردی که جزء متولدین باد و آب هست، یعنی تحت تاثیر خرداد یا تیر، کلا پاییز یا بهمن یا اسفنده. همچین انرژی از این فرد رو میبینیم که بالاخره تصمیم میگیره بیاد جلو. در مورد حکم یا اخباری در این کارت میبینیم اگر مشکل قضایی، قانونی، دادگاهی و حقوقی رو داشتید، قرار خبرهای خیلی خوبی از روز 11 تا 22 به شما برسه. حتی اگه چشم انتظار مدرکی، ورقی، داکیومنتی، پیپر یا یک چیزی بودید، بدونید که این کارت نشون میده که این مدرک و این داکیومنت به دستتون خواهد رسید. این دو برگه معنی دیگری رو هم دارن. اگر رویا پردازی در مورد یک آزمون داشتید یا فکر می‌کردید یه آزمونی دیگه نمیتونید انجامش بدید، دیگه نمیتونه انجام بشه برای شما، یه راه جدیدی پیدا میشه برای این آزمونه، برای این امتحانه و میتونه به حالت عملی کم کم با برنامه‌ریزیتون انجام بشه. یعنی یه امتحانی شاید لغو شده بود، حالا از طریق دیگر میتونه براتون انجام بشه. اینجا کارتایی رو هم میبینیم که به شما میگه از وسط این برج احتیاج به این هست که چیزایی که توی ویژنتون و رویاتون هست، چون این کارت ویژن کوسته، اون چیزی که توی رویا و فکرتون هست رو به طور عملی پیاده سازی کنید. احتیاج به پیگیری هایی هست. اما در مورد وسط این برج از روز 13 تا روز 23 نه تنها این کارت نشون میده جلساتی رو، دور همی هایی رو، میهمانی هایی رو و جمع هایی رو که خیلی برای شما خوب نیست، چون یکی از اونها باعث فکری شدن شما، باعث دیدن یک آدمی از گذشته، باعث رسیدن خبری از فردی از قبل میشه. اینجا برگه دیگه هم هست. اگر مشکلاتی وجود داره که شما احساس محدود بودن و محبوس بودن رو دارید، مثلا فکر میکنید که توی فضای کاری خیلی تحت فشارید، یه سری جلسات و دوره همی ها هست که با یه آدمی مستقیم و رک اگر صحبت کنید، حرفتون و خواستتون رو بگید، از این فشار دور میشید. پس داره این رو هم میگه. این برگه هم هست از رهایی و آزادی. اگه مشکلی بوده، جرمی بوده، اگر مشکلی بوده، زندانی بوده، رها شدن و آزاد شدن رو نشون میده. اینها کارتایی هستن که میتونه این رو بگه اگر کابوس ها و خواب های بدی رو داشتی، حالا قراره از این تایم به بعد این کابوس ها تبدیل به ذهنیت خوب و مثبت بشه. اینجا کارتی رو میبینیم که اگر یه آدمی قراره چیزی رو به شما برگردونه، پولی هست یا یک چیزی هست که از شما گرفته، با پیگیری که شما انجام میدید بهتون برش میگردونه، ولی اگه پیگیری نکنید حالا نمیده. پس حتما باید بگید، حتما باید تماس بگیرید تا این کار انجام بشه. اما بریم به سراغ کارت های پایان برج شما یا چیزایی که اگر آخر برج انجام بدید میتونه برای شما خوب باشه یا مثبت بشه. اول از همین برگه نشون دهنده فشار کاری هست که کمتر میشه. فشار کاری، انتظارات کاری که میتونن کمتر بشن. دوم، خود کارت نشون میده که مشکلی برای ملک، خونه، زمین، پراپرتی و یا یه دارایی حل میشه، به خصوص اگه این دارایی خانوادگی باشه یا دارایی باشه مربوط به خانواده باشه. اگر خانواده پارتنر شما مخالفتی با یک ارتباط داشتن، به خصوص شخصیت مادرهود، حالا مادر خودتون یا مادر پارتنر احساسی، یه مخالفتی برای این ارتباط داشتن، این مخالفت از 10 روز پایانی تموم میشه، چون خود این آدم میفهمه که داره اشتباه میکنه، یک چیزی مثل انرژی کارمیک رو میبینه و متوجه میشه که داره اشتباه میکنه. از سمت خانواده بهبودی وجود داره، سلامتی که از افراد خانواده است. پیشنهاد کاری از جانب شخصیت خانومی رو می‌بینیم که این خانم ممکنه قد و قامتش کوتاه باشه ولی صدای گیرا و جذابی داره، آدم قابل اطمینانی هست، جزء متولدین تابستان یا پاییزه، یه پیشنهاد شراکت میده، پیشنهاد همکاری میده و اتفاقا بدونید برای شما میتونه این مسئله خوب باشه. در محیط کار 6 روز پایانی دقت کنید. یه آدم تازه واردی ممکنه بیاد تو محیط کارتون و بخواد شما رو اذیت کنه. مراقب باشید که این آدم سوء استفاده نکنه از شما. با هوشیاری، با ذهنیت باز مراقب
به این فرد باشید. پس جدا از مسائل ملکی و موضوعاتی که اینطوری هستن، این موارد هم حل میشن. اما یکی از کارتایی رو میبینیم که این برگه خودش پروژه جدید آغاز کردن، در مسائل تحصیلی موفق شدن، یا امکانش هست که اگر یک فردی که مثل معلم بوده، استاد بوده و راهنما بوده ولی خیلی سنش بالا نیست، آدم جوونیه ولی خب استاد مآب هست، اگر از این آدم انتظار پادرمیونی رو داشتید، انتظار نمره رو داشتید، انتظار کمک برای مشاوره رو داشتید، این انرژی همین هست. پروژه با این آدم آغاز میشه که این فرد با مشاوره دادن، با کمک کردن یا با راهنمایی کردن انتخاب خوبی رو براتون ایجاد میکنه. این برگه ای هم هست که ممکنه در مورد این شخصیت مشاور یا معلم این آدم بخواد به شما نزدیک بشه، یعنی ابراز علاقه کنه، ولی بدونید در تأهل حتی ممکنه باشه این فرد. پس مراقب باشید، این آدم ابراز علاقهش ممکنه دردسرهایی رو به وجود بیاره. فردی با انرژی آتشه، یعنی تحت تاثیر فروردین و مرداد و آذر هست. اگر شما کارهایی رو انجام میدید که مربوط به حسابرسی، آیتی هست، کامپیوتر یا برنامه نویسی، پروگرامینگ، ادیت هست و یه تایمی هست که شاید نگران هستید که خیلی کاری بهتون نخورده یا خیلی پروژه خوبی نبوده، از 3 روز پایانی از 23 این برج باید برای شما پروژه هایی وجود داره که در کارته. یک میهمان ناخوانده رو میبینیم که به محیط زندگیتون میاد، به همراه خودش خبرهای خوبی داره. خیلی در مورد این آدم سختگیر نباشید، این میهمان ناخوانده میتونه انرژی خوبی رو داشته باشه. و یک واریزی که تیکه تیکه انجام میشه و این تیکه تیکه بودنش ممکنه رو اعصاب باشه، ولی به هر حال پولیه که به شما میرسه. برج جالبی هست، چون خبرهای قانونی میاد، تکلیف یک مهاجرت، یک مسافرت معلوم میشه، یک مشکل اداری و قانونی حل میشه، ورقه و مدرکی میرسه، شروع کنید پیگیری کردن مسائل درمانی، رقیب کنار میره و امکانش وجود داره که بتونید زمانی رو داشته باشید که از یه فردی درخواست ارتقاتون رو، درخواست پیشرفتتون رو پیگیری کنید که این کار برای شما حتما انجام شه. اما با عنوان برگه شانس، چون این کارت بازگشت هست و کارتی هست از حضور دوباره، روزهایی که مربوط به 7، 11 یا 17، 21 یا 27 هست، نه تنها این کارت برگشتن یه آدمیه و این آدم برمیگرده که جورنی و مسیر دوباره رو با شما آغاز کنه، بلکه این کارت پس گرفتن هم هست. چیزی رو پس میگیرید، یک چیزی مثل راه جدیدی که براتون باز میشه، جبرانی که از سمت کائنات هست میتونه باشه. این برگه خودش نشون دهنده گسترش پیدا کردن کار هم هست، یعنی اگر یک کاری رو تازه آغاز کردید، یک کاری رو خودتون دارید، یک کار فریلنسی هست که خودتون دارید، گسترش اون، بزرگ شدن اون و انگار دیده شدن اون رو میتونه به این برگه هم نسبت بده. در مورد فردی که از شما دور هست و لانگ دیستنسه، خبرهای خوب، اتفاقات خوششانسی میتونه رخ بده که این برگه بوده. اما به عنوان یک چالش، احتمال داره رازی آشکار بشه و رابطه‌ای به هم بریزه. پس در حقیقت به خصوص روزهایی که مربوط به 6 و 7 یا مربوط به روز 16 و 17 هست، این برگه نشون میده که مراقب رازتون باشید، مراقب حرفهای بازگو نشده باشید، یا اگر یه چیزی هست که خودتون به یه فردی، به یه شخصیت عاطفی نگفتید، ممکنه برعمله بشه و این خیلی تاثیر منفی رو بر جای میگذاره. چالش شما در مورد جداییه. از یه آدمی اگر میخواد بکنید و از یه جایی بکنید و جدا بشید، خیلی ساده نیست، یا حداقل این برج خوبی نیست، برای شما بدشانسی میاره، یا انگار یک نفری که میخواید ازش دور بشید کارهای سمی میکنه، پس الان زمانش نیست، باید یه خورده صبر کنید، باید یه خورده صبوری داشته باشید تا تکلیف مشخص شه. فعلا برنامه جدایی خیلی قوی و مثبت دیده نشده. اما از کارت اوراکل شما اول از همه نشون میده که یه سری به هم ریختگی ها با یک پارتنر احساسی و یک دوست ممکنه داشته باشید. این به هم ریختگی ها صرفا به خاطر چاکرای گلو هست، یعنی حرف های نصف و نیمه‌ای که زده میشه یا سوء تفاهم و سوء برداشتی که ایجاد میشه. و این برگه به شما این رو نشون میده که اگر میخواید پیچیدگی ها رو از روابط خودتون دور کنید، روی چاکرای گلو کار کنید یا روی گفتار و حرف کار کنید. یه چیزی رو نگید و توی افق محو بشید، یا اگه طرف یه چیزی گفت داره تو افق محو بشه، بابا وایس بزن، سوء تفاهم میشه اینجوری، برای من توضیح بده که جریان چیه تا مشکلی پیش نیاد. اما به خاطر اینکه این برگه نشون میده شما همش استرس یه سری چیزا رو میگیرید، این کارت ورگو معمولا نشون میده که شما خیلی خودتون رو با بقیه مقایسه میکنید، خیلی مثلا میگید وای فلانی خوش با حالش فلان چیزو داره. اصلا خودتون رو با بقیه مقایسه نکنید. این ممکنه برای شما در این برج همش فکرتون رو مشغول کنه و ذهنتون رو منفی کنه. ذهن منفی جذب منفی و جذب منفی اتفاقای عجیب رو داره. در حقیقت این کارت به شما میگه که شما همونطور که هستید کافی و خوبید، یعنی همون جوری که هستید خوبید، حتی از خیلی دیگه جلوتری. نگاه کنید زندگی مردم با شرایط شما به کجا رسیده، نگاه کنید دیگران اون چیزایی که دارن ویترینه، همه نمایشیه، هیچ چیز حقیقت و واقعی نیست. اینجاست که این رو نشون داده. خودت رو با بقیه مقایسه نکن و اینطوریه که پیشرفت میکنی و اینطوریه که تمرکز داری. برای شما مهمانی‌های مهربانم در این دی ماه پیش رو بوده.
متولدین آبان عزیز، متولدین عنصر آب مهربان هم هستید. بیایید با هم ببینیم در این عنصر خاک یعنی دیما چه چیزهایی برای شما عزیزان آبانی پیش روه. پس زمانی که این کارتا رو براتون بر میزنم لطفا نیت کنید، تمرکز کنید و به چیزهایی که میخواید فکر کنید تا منم برگه ها رو بر بزنم و براتون بگم چه مواردی از گذشته تاثیرگذار به حال آینده هستن. و البته کارتی که نشون دهنده یک شانسه، برگه‌ای که نشون دهنده یک چالشه و از کارت‌های اوراکل ماه با هم ببینیم که برای شما عزیزانم چه پیشنهاد یا چه پیشگویی رو میتونه داشته باشه. خب ابتدا که میخوام این فال رو براتون شروع کنم از اونجایی هست که میگه چه چیزها مواردی از گذشته هستن که هنوز و همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه یکی از برگه های بازگشت رو میبینیم. اگر یک ارتباطی به خاطر فضولی بیش از حد جمعها، دوستان، اطرافیان و نزدیکان به یک نقطه از یک مشکل رسید، در حالی که شما میدونید فرد مقابلتون بهتون اهمیت میده، کیر میکنه یا نگران شماست، در فکر شما اینا رو میدونید، ولی متاسفانه فضولی و انرژی منفی بیش از حد بقیه این ارتباط رو متوقف کرده بود. حالا قرار بازگشتی در این برج باشه، بازگشتی که باعث رفتن به میهمانی میشه، بقیه شما رو میبینن و میگن وای دوباره با هم هستن، حسابی انرژی های این شکلی وجود داره. و این برگه بازگشت خانواده هم هست. اگر یکی از افراد خانواده دور بوده، فاصله داشته یا ارتباطش با شما خیلی خوب نبوده، به خصوص از بهار که گذشت، یعنی خیلی وقته که ارتباط خوب نبوده، حالا ارتباطات بهتر میشه، حالا کانکشن ها نزدیک میشه و حتی شاید این فرد به عنوان یک میهمانی منزل شما باشه، خونه شما باشه و شما میزبانیش رو داشته باشید که انگار یک انرژی خوب رو از جهت خانواده گرفتن، یعنی انگار یه حس خوبی رو نسبت به فضای خانوادگی داشتنه. این دو برگه در کنار هم معامله کردن ملکی که شاید 2 فصل یا 2 سال درگیرش هستید و البته کارتا نشون میدن که باید یک مقدار شرایط فروش رو، شرایطی که میخواید معامله رو انجام بدید تغییرش بدید، ولی به هر حال انجام شدن معامله ملکی خیلی قدیمی که حالا استارت میخوره و یا عملی میشه. اینها برگه هایی هستن در مورد اینکه اگر از خانواده پولی رو می‌خواستید، این پول رو در 2 پارت و 2 بخش بهتون میدن. اگر از خانواده سهمی رو می‌خواستید، این سهم واریز میشه. و اگر قرار بوده که شراکتی با یکی از افراد خانواده آغاز کنید ولی هنوز ظرف 1 ماه یا 1 فصل گذشته نشده، این کارت نشون میده که بالاخره این شراکت هم میتونه آغاز بشه. اینها برگه‌های پس گرفتن پول هستن، دوباره دریافت چیزی هستن، جبران شدن یک مسئله نقدی و مالی رو نشون داده. پس بدونید در مورد مسائلی که میتونن برای پول باشن، برای مال باشن و برای نقدینگی باشن، یک پولی میتونه برگرده. این دو برگه نشون دهنده موضوعاتی مثل آزمون و امتحانه که خبرش میرسه و اون قبولی مد نظر ممکنه نباشه، چون برگه ای رو میبینیم که یا سایلنس و سکون و رکود رو نشون داده یا نشون داده که شما فکر میکردید با اون تحریزی که داشتید الان میتونید در یک آزمون و استخدامی قبول بشید، ولی میبینید که نه نشده. ولی داره اینجا بهتون این رو میگه شما دوباره فرصت خواهید داشت که اگر از این برج آغاز کنید ظرف 10 هفته یا 10 ماه بعدی نتیجه مطلوبی که میخواید رو بگیرید، چون اینها کارت های سرمایه گذاری ان، برنامه ریختنن، چیدن یک پلن و نقشه هست. پس بدونید همچین اتفاقی میتونه بیفته. حالا زمانی هست که اگر خبری از عدم قبولی به شما رسیده دیسپوینت نشید، ناامید نشید. اگر گزینش استخدامی یا چیزی بوده که انجام نشده، بدونید دوباره فرصتش رو دارید، ولی این بار احتیاج برنامه‌ریزی بهتری هست، برنامه‌ریزی قوی‌تری نیاز دارید، چون این کارتی هست که در یک فضای کاری اما ممکنه قراردادی تمدید بشه. امکانش وجود داره که اگه شما از کاری اومده بودید بیرون دوباره از شما درخواست برگشت کنن، یا اگر که شما در محیط کاریتون قرارداد امضا نکردید و فکر می‌کردید که ممکنه تعدیل یا اخراجی باشه، این قرارداد امضا میشه ولی توش شما رضایت پولی نخواهید داشت. اینجا جایی هست که بهتون میگه در این برج حق و حقوق خودتون رو راجعش صحبت کنید، سکوت خودتون رو بشکنید و در مورد این مسائل حرف بزنید که میتونه موضوع مهمی باشه. اینجا برگه‌ای رو می‌بینیم که اگه دوست داشتید وسیله رو بخرید، تهیه کنید یا داشته باشید، پولش جور میشه، اما ببینید آیا هنوز همون چیزو میخواید، درست در موردش تصمیم بگیرید. اما در مورد کارتایی که مربوط به میانه این برج هستن یا تم اصلی یا زمان حال هستن، اولا در میانه این برج که امتحان و آزمون و تستی باعث موفقیت میشه. اینجا گفتیم تستی که قبلا بوده موفقیت نداره، ولی اگر شما جز آدم‌هایی هستید که مصاحبه دارید، گزینش دارید، از روز 11 تا 22 ممکنه باشه قبول شدن شما، انتخاب شدن شما و برتر شدن شما هست. این برگه هست که از حتی سلسله امتحان‌ها پیروز بیرون اومدن، ولی همه اونها نمره‌های لب به لب دارن، یعنی نمره‌هایی دارن که خیلی میانه است، خیلی متوسطه. پس بدونید موفقیت برای گذراندن یک سری امتحان رو دارید، ولی اون چیزی که هست خیلی قوی و قدرتمند نیست. حالا از وسط این برج یک سری آدما میان و
میخوان شما رو در مورد یه بیزینسی، یه شغلی یا یه کار خیلی دیساپوینت و ناامید کنن. بدونید این آدم‌هایی هستن که خودشون زرنگن و برای همین میخوان شما رو ناامید کنن. با ناامید کردن شما چیزی به این آدما میرسه، با دل سرد کردن شما سودی رو میبرن. پس در مورد بیزینسی، کاری، فعالیتی، حتی اگه یک چیز آنلاین هست، ناامید نشید، ادامهش بدید. این برگه نشون میده آینده خیلی خوبی براتون داره. میهمانی‌ها و دوره همی‌هایی رو میبینیم که امکانش هست از روز 12 به بعد، حالا تا 23 یا 24 اتفاق بیفته و در این میهمانی ها امکانش هست که شما به یک مسافرت هم دعوت بشید. این مسافرت خیلی نمیتونه خوب باشه، چون اولا از یک کاری عقب میمونید، دوما ممکنه توی این مسافرت چیزی رو جا بگذارید یا از دستش بدید. یعنی ممکنه که شما یه وسیله رو جا بگذارید که خیلی بهش علاقه داشتید، یه چیزی رو از دستش بدید که خیلی دوستش داشتید، یا حتی ممکنه یه ضرر پولی رو داشته باشید، یا یه چرخه و یه دوره مریضی رو داشته باشید، مریضی که احتیاج به هزینه کردن پول و یا زمان برای بهبودشه. پس بدونید میهمانی رفتن ها مشکلی رو نشون نداده. اتفاقا در جلسات، در میهمانی ها امکان داره که فرصت گفتن حرفی، فرصت ارتباط با آدم های ایجاد شه. ولی اگر شما میخواید که به سفر برید، در مورد سفر احتیاط کنید، چون این سفر به همراه خودش ممکنه مریضی داشته باشه. این دو برگه نشون میدن که اتفاقاتی از میانه این برج رخ میده که اگر شما بخواید هر حرفی رو، یعنی درخواست مسئله پولی فرق داره، اگر شما بخواید هر حرفی رو بازگو کنید در جمع ها، آدما ازش سوء استفاده میکنن. منظور از سوء استفاده همین است که اگر دیدگاه سیاسی، اجتماعی، اقتصادی خاصی دارید، این آدم میره و زیرآب زنی میکنه. پس خیلی خیلی مهم هست که چه کلامی رو کجا میخواید استفاده کنید. تموم شدن چرخه مریضی رو میبینیم، تموم شدن چرخه دارو رو میبینیم، فعال شدن دوباره، کلاس رفتن دوباره، در کلاس با یک کراش به هم نزدیک شدن، کلاس، آموزش، یادگیری، هر چیزی که مربوط به مهارت هست. و اینجا شغل دوم و موقعیت دوم کاری برای شما پیشنهاد میشه که اولش همش فکر میکنید که این موقعیت کاری نمیتونه خیلی چیز خوبی باشه، این جریان شغلی نمیتونه خیلی چیز خوبی باشه. بعد متوجه میشید که درسته که شبیه به اون کار قدیمتون نیست، درسته که شبیه به اون فضای شغلی قدیمتون نیست، اما برای شما میتونه پوینت و پوانی داشته باشه از پیشرفت کردن. یعنی نقطه پیشرفتی رو اگر در زندگیتون میخواید، این کار جدید میتونه برای شما هم داشته باشه. اینجا برگه هایی رو میبینیم که ممکنه از وسط این برج به خاطر یه سری شلوغی یا به خاطر یه سری اتفاقها فراموش کنید چیزی رو تمدید کنید یا برید به سراغ گرفتن مدرکی، اون رو به تعویق نندازید. اگه به تعویق بندازید، متاسفانه حالاها دیگه براتون دردسر درست میکنه و نمیتونه حل بشه. مسائل قانونی و حقوقی رو میبینیم که میتونه یک گام بره جلوتر و امکان این وجود داره که اگر شما یک گام بره جلو، نه که کامل حل بشه، اگر شما به دنبال داشتن مدرک و سند و پروفی از یک فردی بودید یا هستید که این آدم به شما دروغ میگه، ممکنه پارتنر کاریتون باشه، شریک شغلیتون یا پارتنر احساسیتون باشه، از وسط این برج فرصت‌هایی پیش میاد، نشانه ها و ساین ها رو جدی بگیرید، به خاطر اینکه اونها میخوان به شما نشون بدن که حدسیات شما اشتباه نبوده. اما بریم به سراغ کارت هایی که مربوط به پایان برج هست یا چیزایی که اگر در آخر برج انجام بشه میتونه برای شما خوب باشه. اول از همه، اگر همون مسافرتی که به شما گفت خوب نیست، یه مسافرت دیگه در 3 روز پایانی از 23 به بعد برای شما وجود داره که میتونه باعث بشه یا فشارها یا خستگی ها دور بشن. دوم، این کارتی هست که خوابها و رویاهایی که همش کابوس بوده، سخت بوده، ناراحت کننده بوده، تموم میشن و انگار خواب راحت و آسوده و تعادل در حالت خواب و بیداری شما ایجاد میشه. سوم، اگر مسئله قضایی قانونی بود، گفتیم وسط برج قراره خورده پیشرفت کنه تا پایان برج، رها شدن، آزاد شدن و خلاص شدن از یک مسئله حقوقی و قضایی و قانونی رو نشون داده. چون خود کارت نشون دهنده تموم شدن یک فشار هست، فشاری در فضای کاری کم میشه. یعنی اگه مسئولیتتون خیلی زیاد بوده یا یک فردی تو محیط بوده که خیلی اذیت میکرده با حرفهاش، با کاراش، در محیط شما اذیت کننده بوده، این فرد هست که قرار هست از شما دور بشه یا از اون محیط بره و فشارهای شما میتونه به اتمام برسه. سرجری و عمل جراحی میتونه شامل این کارت باشه، ولی عملی هست که پر استرسه و عملی هست که ممکنه طولانی تر از اون چیزی باشه که فکر میکنید، ولی نتیجه اون مثبته. اما در مورد بستن قرارداد و امضا کردن یک ورق و میهمانی برای ازدواج، عروسی و دوره همی در این کارته. نه تنها این برگه شراکت هایی هست که مذاکراتی برای شراکت هست که میتونه به نتیجه برسه 4 روز پایانی یا از 24 به بعد، بلکه دعوت شدن به میهمانی از ازدواج، نامزدی و عقد یکی از اطرافیان هست. چون در کنار کارت استاره، پرگننسی، بارداری، یک
یا خبرش یا به دنیا آمدن فرزند و اضافه شدن فرزندی به خانواده، صحت و سلامت اون رو میبینیم. و بعد از اون این برگه نشون دهنده قراردادیه که بسته میشه و شاید چیزی رو خریداری کنید که از سال گذشته بهمن آرزوش رو داشتید. وسیله‌ای هست، قرارداد کاری هست یا چیزی که تهیه‌اش میکنید و از خیلی وقت قبل آرزوی اون رو داشتید. چون این دو برگه خونه نو، منزل نو و جای جدیدی برای زندگی هم هست، یا وسیله برای توی خونه است که اینقدر حس خوبی رو میده، یا اینکه داره میگه نه، اسباب کشی انجام میشه و این اسباب کشی انجام شدنش باعث نور و روشنی میشه. در مورد خود کارت استار میبینیم. برگ استار نشون دهنده این هست که در قرعه کشی پیروز میشید، در چیزی انتخاب میشید، امور اداری شما خیلی خیلی روی غلطک میفته و مشکلات اون حل میشه. آدم‌ها شروع میکنن به شما کمک کردن. از همه مهمتر یک فردی که ممکنه قد بلندی داشته باشه یا گردن کشیده‌ای داشته باشه یا انگشتان و ناخن‌های کشیده‌ای داشته باشه، به عنوان یک گزینه عاطفی امکانش وجود داره که توی محیط کاری کار شما رو راه بندازه و اول شما فکر کنید که این آدم مثلا با همه اینجوریه، بعد میبینید نه، به شما علاقه داره که اینجوریه. ممکنه یک اتصالی یا یک ارتباطی یا یک کانکشنی با همچین آدمی هم به وجود بیاد. یک نفری که خودش جز متولدین باد و آبه، یعنی تحت تاثیر زمستان یا خرداد یا تیر یا مهر یا میتونه آبانی باشه. انرژی احساسی تازه‌ای که اتفاقا میتونه رو به ازدواج، رو به هم ملحق شدن و به هم رسیدن بره. برج خوبی هست. کارتایی رو میبینیم که برای شما برگشت فردی، واریز پولی یا مشکلاتی که مربوط به شاید ثبت نام دوباره هست و شما خیلی ناامید بودید، دوباره راهی برای امیدواری و ادامه دادن چیزی میاد. میانه برج مراقب باشید. آدم‌هایی که میگن نه تو نمیتونی، خودشونن که نمیتونن، نمیخوان که شما بتونید، میخوان که شما نتونید. برای همین این حرف رو میزنن. زیاد به حرفشون دقت نکنید، کارتون رو آغاز کنید. کارت نشون میده که ممکنه شغل دوم، کار دوم و مسیر دومی به شما پیشنهاد شه. مریضی، بیماری تموم میشه. یک روشنی از ارتباطات تازه است. فردی که پوست روشنی داره، چشم روشنی داره و ممکنه که انرژی خیلی قشنگی داشته باشه، انرژی سبک و خوبی داره و در مورد میهمانی، میزبان بودن یا شادباش یا حتی عقد، ازدواج و نامزدی اتفاقهای شادی آفرینی که میتونن ایجاد بشن. اما کارت شانس شما رو روز 2، 12 و 22 نشون داده. این برگه نشون دهنده اولا کارما هست. کارمای پولیه، یعنی یه آدم شما رو اذیت کرده و الان پولش به مشکل میرسه، درآمدش به چالش میرسه، این کارما برمیگرده. دو، این که اگر شما از یک سری از افراد پولهایی رو میخواستید برای شما واریز میشد. سوم، این برگه در مورد این که صدقه و کمک به یک آدمی که کرده بودید حالا در این تایم ها باعث خوش شانسیتون میشن. یه اتفاقی برای بقیه رخ میده، مثلا ساختمونی که هستید بقیه اتفاقی براشون رخ میده، شما نه. ماشین بقیه رو مثلا دزد میزنه، شما نه، چون قبلا کار خوبی کردید. در این خوش شانسی شماست. حالا خوش شانسی شما رو در یه چیز دیگه هم نشون داده. اگر از این برج کم کم میزانهای کوچولوی دو واحدی رو در سرمایه گذاری در چیزی جای بدید، تا بهار سال بعدی انقدر به شما پول میده که توانمندی مالی زیاد رو براتون نشون داده. اما به عنوان چالش، نه تنها این کارت روز 4، 14 و 24 رو به عنوان چالش نشون میده، بلکه درست همونطور که گفته شد که سفر ممکنه برای شما خطرناک باشه. در این روزها مسافرت و رفت آمد، سانحه، حادثه، دردسر و مشکل رو داره. تصادف اگر رانندگی میکنید یا امکانش وجود داره که بقیه حواسشون نباشه و برای شما دردسر رو ایجاد کنن. یک معنی دیگه هم این برگه داره. احتمالش وجود داره که اگر شما قبلا یک چیزی رو به فردی نگفتید، یک حرف حقیقی رو به یه آدمی نزنید، حالا چیز خیلی مهمی هم نیست، شما فقط نگفتید، این فرد این رو از جای دیگه به شکل دیگری بشنوه، چه در محیط کارتونه، چه در محیط احساسی، چه خانواده، و این میتونه حسابی ثبات رو به هم بریزه و دردسر ایجاد کنه. در آزمون، در امتحان، در جایی که تست دارید، به هیچ وجه چیت کردن و تقلب کردن پیشنهاد نشده که تا مدت‌ها شما رو به یک دردسر در این زمینه میندازه. اما با هم از کارت اوراکل شما ببینیم این که چه چیزی رو نمایش میده. در حال حاضر انگار انرژی احتیاج به جمع شدن و صرفه‌جویی نیاز به انجام داره. یعنی در هر رده و بخشی از لحاظ مسائل مالی و پولی هستید، به شما داره میگه که انرژی رو سیو کنید و نگه دارید. به زودی اتفاقهای ممکنه رخ بده که شما به سیوینگ و ذخیره خودتون نیاز دارید. دوم، اگه شما در جای دیگری سرمایه گذاری کردید، پولتون رو از اون نقطه بکشید بیرون. اونجا دیگه جای سیفی نیست، اونجا دیگه جای امنی نیست برای اینکه پول شما، دارایی شما و مال شما اونجا باشه. پس این رو دقت کنید و برای تغییر پارتنر و شریک اصلا یک لحظه هم حاجت هیچ استخاری نیست. بدونید تغییر دادنش میتونه اتفاقا ذخیره بیشتری برای شما یا سود بیشتری داشته باشه. اما به خاطر اینکه کارت ویکسینگ رو میبینیم، به شما داره میگه که یک سری آرزوهایی هستن که شما اگر در موردش امیدواری رو حفظ کنید، یعنی اینکه باور و امیدی رو به آرزوهای خودتون داشته باشید، به زودی قراره به اونها برسید. حتی اگر این آرزو خیلی عجیب باشه، آرزو خیلی بزرگ باشه، آرزو خیلی
پیچیده باشه، انگار یه قدرتی در اختیار شما هست که تنها با انرژی فکرتون، پس داره در مورد چاکرای کراون و تاجی میگه، تنها با انرژی فکرتون میتونید به سادگی اونها رو جلب و جذب کنید. کار کردن رو پس روی چاکرای کراون و تاجی رو داره برای شما پیشنهاد میده. این باور مساوی با رسیدن به آرزو، این ذهنیت قوی مساوی با جذب هست. برای شما عزیزان و مهربانان آبانی، از این کارتا برای برج دی بوده. متولدین آذر عزیزم که به تازگی تاج سلطنت رو گذاشتید کنار، خیلی هم خسته شدید، بیایید با هم ببینیم که در این برج نو، در این دی ماه و شروع زمستان برای شما سجدریس‌ها و آذرمایه‌های عزیزم چه اتفاقاتی میتونه پیش رو باشه. پس تا زمانی که این کارتا رو برای شما سلاطین قدیم بر میزنم، لطفاً نیت کنید، تمرکز کنید و به چیزایی که میخواید فکر کنید تا منم برای شما بگم چه مسائلی از گذشته تاثیرگذار به حال آینده این برج هست. کارتی از یک شانس، برگه‌ای از یک چالش و برگه‌ای از کارت اوراکل ماه، برای اینکه با هم ببینیم پیشنهاد و پیشگوییش ممکنه به شما چه چیزی باشه. خب بیایید با هم ببینیم که برای شروع چه چیزهای مربوط به گذشته یا از گذشته هستن که هنوز و همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه یکی از کارت‌های قراردادی که تمدید میشه یا قراردادی که شما میبندینش و 4 دوره درگیرش بودید. حتی این قرارداد ممکنه برای ملک باشه، برای اجاره خونه باشه، برای رهن باشه، برای این باشه که شما یه جایی ستل داون بشید، یه جا فیکس بشید، ثابت بشید. میتونه برای همین باشه. یک شادی خیلی خوبی رو براتون میبینیم از یک چیزی که میتونه در محیط کار یا در محیط زندگی ثابت شدن و ساکن شدن باشه. چون قرارداد امضا میشه، پس یک معامله‌ای به نتیجه میرسه و اگه قرار بود در بین آدم‌های مدت‌ها مذاکره کردید، مشاوره کردید و این اتفاق افتاد، حالا قرار هست که در مورد این مذاکره و مشاوره تبدیل بشه به یک مکتوب کردن و امضا کردن قرارداد که چیز خوبی است. مورد دوم اینه که اگر شما از 4 هفته یا 4 ماه قبلی به دنبال بالاتر رفتن درآمدتون، بیشتر شدن پولتون، گرفتن یک وام یا در یک مزایده پول گرفتن یا یک بخشی از یک کردیتی رو، وامی رو دریافت کردن بود، این 4 دوره تلاش کردید، حالا قراره در این برج این پول به شما داده بشه. صبر طولانی که حتی شاید به خاطرش با خیلی از افراد ارتباط رو مجبور شدید کنار بگذارید یا انرژی رو برای صبر کردن، انرژی برای ذخیره کردن رو داشته باشید و حالا به شما نتیجه خواهد داد. خود این برگه واریزی هست، نه تنها واریزیه، به خاطر اینکه اینجا کارتی از شادباش رو می‌بینیم. امکان این وجود داره که اگر شما 2 ماه یا 2 فصل قبلی آزمون امتحانی رو داشتید و جوابش قرار بوده که الان بیاد، قبولی در یک آزمونه، قبولی در یک امتحانه و پیروز شدن در همچین چیزیه، چون اون چیزی که براش کاشتی رو انجام دادید و وقت گذاشتید حالا باعث خوشحالی میشه. اما اینجا دعوت به یک میهمانی و یه جمع یا یه دوره همیه که شما قبل از اینکه برید همش به خودتون میگید برم یا که نرم، حالا برم یا که نرم و همش این فکر رو دارید و اما با رفتنتون بدونید یک ارتباط از گذشته دوباره آغاز میشه، یا مربوط به بازگشت یه آدمیه، یا میتونه یه دوست باشه، یا میتونه یه فرد کراش قدیمی باشه. دوباره به طور تصادفی از این محیط با این آدم ارتباط میگیرید که البته چیز مثبتی رو نشون داده، چون میتونه باعث روحیه خوبی از شادی براتون بشه. جمع‌ها و دوره همی‌ها، تفریحات و میهمانی‌ها، دوستان قدیمی یا فردی از گذشته که دوباره ممکنه ارتباطات این بار خیلی متفاوت آغاز بشه. اما به خاطر اینکه برگه‌ای رو می‌بینیم که نشون دهنده تعادل هست، این برگه ویور نشون میده که اگر شما تعادلتون بین کار و خونه، سلامت و فعالیت، ورزش و انرژی های خوب از دست رفته بود، این تعادلی که از دست رفته بود حالا قراره که برگرده. متعادل شدن، به یک ثبات رسیدن، اگر هم یک ارتباط احساسی از تولد خودتون یا از 9 هفته قبلی همش سرد و گرم میشد، دیگه نزدیک بود ترک بخوره از سرد و گرم، حالا به یک تعادل میرسه. یعنی یک صحبت مشترک، آرزو و هدف مشترک توی این ارتباط درست میشه که باعث میشه این رابطه احساسی به یک ثبات برسه. حتی ممکنه نفر عاطفیتون اگه همش گوش به حرف بقیه بوده، دیگه اینو بذاره کنار و بیشتر مطیع شما باشه، کنترل رو به دست شما بده و بخواد با شما ارتباط گرمتری رو بگیره. این برگه سلامتی هم هست. اگر هزینه‌ای برای سلامتی شده، هزینه میتونسته باشگاه رفتن باشه، همه میگفتن کجای، شما گفتی باشگاه، میگفتی کجا داریم میریم، دارم باشگاه، باعث میشه که شما سلامتی رو داشته باشید. یا نه اگه هزینه‌ای برای خط درمان بوده، خط درمان بهبودی
بودی، به خصوص اگر که شما رو نروس کرده بود، از حالت تعادلی شما رو دور کرده بود، این کارت همین رو هم نشون میده که شما قرار هست به یک نقطه‌ای برسید که به سلامتی و تعادل برسید. پس بدونید همه چیز متعادل‌تر خواهد شد، چون قراردادی هم امضا میشه و پولی هم میرسه. میتونید هزینه‌ای برای چیزی که میخواید رو، ثبت نام و پیش خرید برای چیزی که میخواید رو هم حالا داشته باشید. اما بریم به سراغ میانه این برج کارتایی که نشون دهنده تم اصلی و زمان حال هستن. اولا وسط برج امکان بدقولی وجود داره. به شما این رو گفته نیاز هست تماس بگیرید، نیاز هست پیگیری بکنید. اگه شما همش انتظار داشته باشید که خب بقیه کار خودشون رو بدونن، بقیه خودشون بفهمن بعد کاری بکنن، نه. از روز 14 تا 24 به خصوص اگه قرار هست خبری رو به شما بدن، پولی رو براتون بریزن، کاری رو انجام بدن و یا یک اتفاق، حتی اگه شما یه جا رفتید مصاحبه و گزینش هیچ خبری نبوده، خودتون پیگیر بشید. انتظار این رو نداشته باشید که با صبر کردن و دست روی دست گذاشتن اونا به شما خبر بدن. انتظاراتتون باعث ناامیدی میشه. این از اولین چیز. دوم، یه شخصیتی در محیط کار خواهد بود یا هست در این روزها که قد قامتش خیلی بلند است، قدش کوتاه و ممکن آدمی باشه که پیشونیش خیلی بلنده، یا اگه آقا هست میتونه کلش خیلی خلوت باشه، کچل باشه. این آدم ممکنه که قول به شما بده، حرف شما بزنه انجام نده. یا در محیط کار ممکنه که این آدم بخواد در مورد شما یه آتویی پیدا کنه، یه مشکلی پیدا کنه تا دغدغه ساز بشه. پس حواستون رو در این زمینه جمع کنید. اما در جمع‌ها، میهمانی‌ها و جلسات قرار میگیرید. درسته که این جلسات باعث میشه که به شما پوزیشن جدیدی داده بشه، مسئولیت جدید داده بشه، شما رو در کار جدی بگیرن، ولی یه چیز دیگر رو هم گفته. مسئله دیگه ای که گفته اینه مراقب باشید توی جلسات و میهمانی‌هایی که قرار میگیرید و حالا ممکنه برای کار باشه، بیشتر جلسه قانونی باشه و اداری باشه یا کاری باشه، یا حتی مهمانی هایی که خیلی با اون آدما صمیمی نیستید. مراقب حرف زدنتون باشید. این به شما داره میگه که اگر شما بخواید یه حرفی رو بگید که بهش فکر نکنید، یا از سر هیجانات و از سر براق بودن و پرحرارت بودن حرفی رو بزنید، متاسفانه بر علیه خودتونه و امکانش وجود داره که از کاری تعلیق بشید، از گروهی طرد بشید، از محیطی دور بشید و همچین موضوعیه. به جای اینکه در این جلسات بخواید صحبت‌های ناگهانی رو بگید، به شما پیشنهاد داده بعضی از این روزها رو بعد از این جلسات به یک گشت و گذار برید، به محیط بیرون شهر برید، کمی به تفریح برید تا اون انرژیتون رو بتونید خالی کنید. پیشنهاد داده که برید مسافرت. اما برگه ای رو می‌بینیم از محیط‌های پوزیتیو و نو، شغل جدید، گروه جدید و اکیپ جدید برای کار. اگر که شما از دوره 7 به دنبال شغل بهتری هستید، حالا این شغل بهتر رو با فضای مثبت نشون داده، صرفاً مالی نه، انگار محیط بهتر و فضای بهتر، آدم‌های مثبت‌تر. از 17 به بعد این برج برای شما موقعیت جدید کاری وجود داره که میتونه همچین فضایی رو ایجاد کنه. 2، کلاس‌های شروع میشه و در کنار یک فردی که مثلا بهش علاقه دارید، استادی هست، یک فردی است که در محیط بهش علاقه دارید، دوباره جای میگیرید. 3، این برگه نشون دهنده ثبت نام و نام‌نویسی هست. نام‌نویسی که میتونه شروع یک خطی باشه از راه طولانی برای یک آزمونی در آینده و امتحانی در آینده. اینجا برگه های درمان و التیامی که از افراد خانواده رو میبینیم. اگر بیماری و مریضی هست رفع و رجوع میشه. اگر موضوعات خانوادگی گره خورده بود و شما حتی میخواستید که با افراد خانواده ارتباط نزدیکتری رو داشته باشید یا مسئله ارث و میراث میخواستید که حل بشه، این کارتا نشون میدن که ممکنه گفتار مثبت و محیط مثبتی اتفاق بیفته برای اینکه این راهی بشه برای حل کردن اون مشکل، برای برطرف کردن اون دغدغه. چون این کارت خودش نشون دهنده گذشتن از یک مریضی و بیماری هست، امکانش وجود داره بیماری و مریضی از وسط از 17 این برج دیگه خیلی دور بشه، مصدومیت تموم بشه، بیماری تموم بشه. به خصوص اگر بیماری حین یک کاری بوده، حین یک فعالیتی بوده، یا اگر مشکلاتی برای گلوریه و گرفتگی‌های کمر و گرفتگی زانو بوده، این مشکل میتونه براتون حل و فصل بشه. پس بدونید اگر چیزی رو میخواید وسط برج انجام بشه، حتما باید براش زنگ بزنید، تماس بگیرید، وگرنه ممکنه که عملی نشه. اما بریم به سراغ کارتایی که مربوط به پایان برج شما هستن. یه چیزایی که اگر آخر برج انجام بدید میتونه برای شما خوب باشه. اولا جدا شدن و رها شدن از یک محیط پویزنس و منفی رو نشون میده. استفاده دادن، خروج از یک محیط کاری و خلاص شدن از یک فشار شغلی. 2، اگر در مسیر دیورس، طلاق و جدایی هستید، این کارت خوبیه. بالاخره از آدمایی که خیلی بی‌منطقن، یعنی انقدر بی‌منطقن که اصلا نمیشه باهاشون حرف زد، از این آدما جدا شدن و دور شدنه. این کارت سنگینی هم دور شدن هست. یعنی اگر احساس می‌کردید تو
کارهای شما همش چشی داره نگاهتون میکنه، این نگاه منفی دنبالتونه. سنگینی ها میتونن دور بشن که در این برگه هم وجود داشته. حکم و یا اخبار قانونی در 7 روز پایانی، 6 روز پایانی هست که خیلی مثبته. اولا اگر مشکل قضایی دارید میتونه حل بشه، اگه مشکل اقامتی دارید میتونه براتون حل بشه، چون خود کارت نشون میده که امکانش هست در مورد چیزی که شما حتما باعث ثابت شدنتون، ساکن شدنتون و تاییدیتون میشه، این مشکلتون حل میشه. حساب بانکی اگر مشکل داره و یا بلاکه هست، بسته هست یا نمیتونید باهاش فعالیتی بکنید، گشوده میشه. این مرز تعادل رسیدن، حق و عدالت اصلا با شما بوده، مشکلی بوده که خودش برطرف میشه، یعنی به لحاظ قانونی مشکل میتونه حل بشه. اینجا برگه های خواستگاری رو هم میبینیم. خواستگاری، گزینه ازدواجون هم فرد تحت تاثیر باد و خاک، یعنی کاراکتری که میتونه تحت تاثیر یا اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مه یا دی یا بهمن باشه، مقابل شما قرار میگیره. نفری که یک چیزی شبیه به شما هست، اتفاقهای گذشته زندگیش، افکارش، آرزوهاش، قد و قامتش، ذهنیتش، یا ممکنه یک چیزی شبیه به شما بوده باشه. مثلا وقتی میگیم یه چیزی شبیه، یه وقته اتفاق میفته توی فالها که طرف میفهمه درست در یک سنی در یک محیطی زندگی میکرده که اون آدم هم در همون محیط بوده، فقط این هم دیگر نه. یک چیز شما 2 نفر مشابه و میتونه ارتباط خوبی باشه، ارتباط تعادلی باشه. نفری که ممکنه یک لک یا یک خال روی گونه داشته باشه یا جای یک زخم قدیمی و ابروهای کشیده یا چشمان کشیده، همچین فردی رو برای ما در برگه هم نشون داده. اما در مورد آزمون و امتحانی میبینیم که شاید شما فکر کرده بودید دیگه فرصتش رو ندارید اون رو انجام بدید، تازه میفهمید که این آزمون و امتحان از طریقه دیگه میتونه انجام بشه. ناامیدی های شما فروکش میکنه و شما میفهمید که هنوز دروازه نور هست، هنوز زمانی هست و هنوز فرصتی هست. 2. امتحان آزمونی اگر قرار هست داده بشه با کارت خوبی هست، نمره میانه رو گرفتن، معدل میانه داشتن هست در این برگه. یه موضوع دیگه هم هست در 5 روز پایانی این برج، اگر شخصیت مرد جوانی که قدش نسبتا بلنده و کمی سبز روه، خیلی هم خوش کلامه، آدم اصلا حظ میکنه این حرف میزنه، اگه که میخواد به شما پیشنهاد سرمایه گذاری بده، این کارت خوبی نیست. کلاهبرداری، ثفت، دزدی و دروغگویی رو نشون داده. حالا اگه شما میخواید بذارید 5 روز آخر برج یه کالایی رو بخرید، سعی کنید اون آدمو بشناسید و بخرید، بدون شناختن اون آدم، بدون آشنا بودن اون آدم، این خرید رو انجامش ندید. مراقب بحث های پایان برج باشید که بیشتر به خاطر یه سری آدمی که دور نشستن میگن وای کاش اینا با هم بحث کنن، کاش دعوا کنن. کل با فرد احساسی که بهش علاقه هم دارید و نصف زندگیتون رو هم با هم بودید رو کنار بگذارید که خیلی خوب نیست. اما کلا برای این برج شما به شما گفته پیگیری کنید چیزی رو که باید تا به نتیجه برسید. نگید حرفی رو که برای شما دردسر ایجاد میکنه. به جاش برید مسافرت یا گردش برید و توی طبیعت باشید، آزاد باشید. شاید منظور چاکرای ریشه شما هست که باید انرژی براش گذاشته بشه و گراوندینگ یا ارثینگ، رو زمین بودن برای شما خوبه، در محیط و فضای طبیعی بودن خوبه. تعادل رو میبینیم، پول رو میبینیم، بازگشت رو میبینیم، خبر قانونی خوب وجود داره، محیط جدید و پیشنهاد جدید کاری. و در مورد اون آدم دقت کنید که آدمیه که میخواد زرنگی در بیاره. حالا اینجا یک معنی دیگری هم میتونیم اضافه کنیم. اگه شما میخواید کاری رو راه بندازید، یه بیزینسی، شغلی، و بقیه به شما میگن که نه دیگه فایده نداره، دیگه اثری نداره، اصلا به حرف این آدما گوش ندید، شما کارتون رو ادامه بدید، بدونید که موفق خواهید بود. پس به حرف منفی بقیه گوش دادن خوب نیست. این برگه به عنوان یک امیدواری میتونم بهتون بگم در 9 ماهی که تا الان این فال ماهانه رو گرفتیم، شاید در قسمت شانس 5مین باره که این کارت میاد اگر اشتباه نکنم. و این برگه هست که به عنوان خوش شانسی اولا میتونه نشون بده روزهایی که مربوط به 11 و 22 ان. دوم، یک شخصیت مرد سن بالای اذیت کننده امکانش وجود داره که شانس شما این باشه. این آدم از رأس قدرت میاد پایین و چون توی خیلی از ماها تکرار شد دارم اینو میگم، ممکنه یک چیز اجتماعی باشه، ممکنه یک چیز کشوری باشه. آدمی که رأس قدرت بود بیماریش عود میکنه و از قدرت کنار میره. فردی که اذیت کننده بود به لحاظ قاضی هست، به لحاظ فرد قدرتمندیه که قانون رو کامل در دست داره. این میتونه معنی کلیش باشه. برای شما سرجری و عمل جراحی انجام میشه، به خصوص اگه برای اعتماد به نفس و برای التیام و درمان هست، خیلی به شما کمک میکنه، راه درستی رو میره. دوم، یه سری آدم‌هایی که خودشون توی جریان قانونیان یا در جایگاه حقوقی هستن، از خر شیطون میان پایین و کار شما راه میندازن. شخصیت وکیل میتونه بهتون کمک کننده باشه، پس بدونید این جریانات میتونه به عنوان شانس باشه. به عنوان چالش، امکان یه بحث خانوادگی ناگهانیه و خود این برگه روز 12 یا روز 24 رو نشون میده. در این روزها امکان بحث خانوادگی، مشکل خانوادگی و دردسر خانوادگی. اگه پارتنری دارید، با خانواده اون دعوا کردنه و مشکل با خانواده اون داشتنه.
یا اگر شما در خانواده کاری هستید که یه نفر اون وسط نخاله هست، تو این روزا ممکنه دعوا بشه و بحث بشه. حتی به عنوان یک چالش امکان داره که با یک مرخصی، چون این برگه تفریح دی آف رو میتونه معنی بده، روز تعطیلی و مرخصی رو، ممکنه با یه مرخصی مخالفت بشه و به شما گفته کلکل نکنید، در موردش بحث نکنید، ممکنه شادی رو از شما بگیره. در مورد فروش ملک هم داره یک چالش رو نشون میده. سعی کنید که قبل از این روزها یا فروش ملک رو انجام بدید، دارایی رو معاوضه و معامله بکنید، یا توی این روزها معاملات نمیتونن خیلی خوب باشن، یعنی باعث بدشانسی یا باعث مشکل هم میشن. حالا با هم از کارت‌های اوراکل ببینیم اوراکل ماه که چه چیزی رو برای شما نشون میده. اول از همه بدونید که در یک سیچویشن شرایطی هستید که با راهی که شما مد نظر دارید هیچی ازش بیرون نمیاد، باید تغییر کنید. شما فردی هستید که کمان دارید، شما سجدری هستید، همه چیزو میتونید یه شبه عوض کنید. نترسید، ریسک کنید، قدم بردارید و کارهای بزرگ انجام بدید. از این شرایط حال حاضر جز با تصمیم و تکون خود شما هیچ چیز خوبی بیرون نمیاد. اما مسئله دیگه که اگر با یه آدمی قبلا این بحثی رو داشتید و توی اون بحث شما صد خودتون رو گذاشتید که به اون طرف نشون بدید بابا تو ابلهی، تو نمیفهمی و باید سعی کنی که متوجه باشی. یه بار این دعوا شد ولی این دعوای به خیر گذشت، دوباره حالا ممکنه این دعوا اتفاق بیفته. بهتون گفته با هر کسی که قبلا هم یه بار سعی کردید دیگه بحث نکنید، دیگه آدم نمیتونه خودش رو خیلی سطح خودش رو بیاره پایین و امکان این وجود داره که در مورد یک چیزی، یک جایی که توی اداره هست، توی بانک هست، توی یک محیط قانونیه، یه دفعه صبرتون تموم شه. صبورتر باشید، آرومتر باشید، کار خود شما میتونه بهتر و قشنگتر راه بیفته. با خواهر، برادر، مادر، پدر یا فرزند بحث کردن خوب نیست. شرایط آتیشی الان زمانش نیست که بخواید درستش کنید. برای شما عزیزان مهربانان آذر ماهی در این دی ماه پیش رو بوده. و اما سلاطین این برج، بله رسیدیم به زمستان و دیماه و دیماهی های عزیزم، تولد شما مبارک باشه. به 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 به، چقدر خوش تشریف آوردید. امیدوارم که ماه خوب، سال خوب و زندگی بسیار زیبایی برای شما عزیزانم باشه. زمستان خوشگل رو برای ما آوردید و زیبایی هاش رو. بیایید با هم ببینیم که برای این خانش از برج سلطنت شما مهربانانم چه چیزهایی میتونن کارتا برای ما نشون بدن. تا زمانی که این برگه ها رو براتون بر میزنم، برای این برج سلطنت فکر کنید، نیت کنید، به کادوهاتون فکر کنید، به چیزایی که میخواید اتفاق بیفته فکر کنید تا منم برای شما بگم مواردی از گذشته تاثیرگذار به حال آینده. کارتی که نشون دهنده یک شانس، برگه‌ای که نشون از یک چالش هست و از برگه های اوراکل ماه برای شما مهربانانم ببینیم که چه چیزی رو پیشنهاد میده یا چه چیزی رو پیشگویی داره. نیت کنید قشنگ تا ببینیم که کارت ها چه چیزهایی رو میتونن برای شما نمایش بدن. اول که با هم میخوایم این فال رو شروع کنیم، از اون جایی هست که میتونه بگید چه مواردی از گذشته یا در گذشته ولی هنوز همچنان میتونن روی این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه اگر شما یک آزمون امتحانی رو داشتید و توی این آزمون و امتحان خیلی استرس داشتید، خیلی نگران بودید و حتی با یه استادی، مشاوری و همچین کسی هم صحبت کرده بودید در موردش، ازش کمک خواسته بودید، حالا یا کمک این آدم باعث میشه شما قبول بشید، نمره قبولی رو بگیرید، یا به خاطر اینکه شما برای این راه خیلی وقت گذاشتید، انرژی گذاشتید و تلاش کردید، حالا قراره نتیجهش رو بگیرید. موفقیت، پیروزی و انجام شدن چیزی که باعث قبولی میشه. مورد دوم اینه که اگه شما تو کارهای اداری و قانونی یک گرهی براتون افتاد، چون کارت کنارش پنتاکلز هست، حتی حسابی مسدود شد، یک مسیری از یک پولی بلاکه شد، بسته شد و نتونستید براش کاری بکنید، حالا میتونه گرفتن اون باشه. اگر شما در یک مسئله اداری قانونی به دنبال گرفتن پول بیمه یا حل کردن مشکل مالیات هستید، این کارت همین است. با کمک این فردی که خودش مشاوره، خودش کلام خوبی داره، چیزای خوبی رو میدونه، اطلاعاتش کامله و آدمیه که اعتبارش بالا هست، شما میتونید این مشکل رو هم حل و فصلش کنید. و اگر یک آزمون و امتحانی لغو شد، کنسل شد، حالا دوباره زمانش معین میشه یا براش انگار راه چاره‌ای میتونید پیدا کنید. اما در مورد واریزی میبینیم، به خصوص واریزی که از 2 ماه قبلی از تابستان باقی مونده و به ناحقه، یعنی چیزیه که پول شماست، حق شماست، مال شماست، باید به شما پس بدن. یا آدمی پولو گرفته بوده، خبری ازش نیست، یه فردی شما یه جا کار میکردید، اومده بودید بیرون، هنوز این مال رو به دست شما برنگردونده. این برگه نشون دهنده پس گرفتن ماله. حالا اگر شما به دنبال یک فردی میگردید، مثل یک
ضامنی هست، یا با یه آدمی حتی ممکن از اقوام باشه، از اقوام آشنایان یا آشنایان اقوام شما باشه، یا اگر از یه آدمی میخواستید که حامی شما بشه، ضامن شما بشه برای گرفتن وام، همین اتفاق میفته. حتی شاید این وام به شما تعلق بگیره و پرداخت بشه، چون این کارت گرفتن یک پول هست. این برگه خریداری یه وسیله مهم هم هست، وسیله‌ای که کیفیت زندگی شما رو بالاتر میبره، وسیله‌ای که میتونه باعث این بشه که رفت و آمدتون آسان‌تر بشه. پس شاید وسیله نقلیه، تعویض اون، تعمیر اون، یا داشتن دیوایسی که میتونه رشد رو ایجاد کنه و توانمندی رو ایجاد کنه. در مورد شرایط کاری، اگر یک رکودی از 11 هفته گذشته رخ داده بود، حالا این رکود کنار میره و احتمالش وجود داره که جریان پولی و جریان شغلی شما گسترده تر بشه یا دوباره به موضوعات مالی و درآمدی بیشتر برسه. اما اگر شما 11 هفته یا 11 ماه قبلی چیزی ازتون دزدیده شد و حتی به خاطر این مسئله دزدی پروسه قضایی قانونی رو طی کردید، حالا قرار خبرهایی بشه و بعد از مدت‌ها در مورد پولتون، در مورد داراییتون و در مورد چیزی که ممکنه به شما داده بشه انگار خبرهای خوبی میشه و این مسئله مثبتی هست. این کارت رفتن یک رقیب هم هست. اگه تو محیط کاریتون، اگر تو محیط زندگیتون و اگر محیط عاطفیتون یک رقیبی بوده یا یه آدمی بوده که توی یک ارگانی بوده خیلی آدم عوض‌الکی بوده، یعنی اصلا کار را نمینداخته، اون آدم قراره بره و شما راه براتون باز شه. پس رقیب یا یه آدم عجیب و غریب اذیت کننده یه موضوع دیگه هم میتونه نشون بده، چون این کارت نشون دهنده اینه که امکانش هست شما یک دارکنس و تاریکی رو اگر حس می‌کردید، حتی روی روابطتون تاثیرگذار بود، یه دفعه پرخاشگر می‌شدید، یه دفعه بی‌حوصله می‌شدید با نفر، احساسی بحثا خیلی عجیب غریب بود، توی خونه شما جنگ و جدال بود، سنگینی از چشم منفی بوده که حالا میتونه دور بشه، که البته شامل تفاصیل این کارت هم بودن. بریم به سراغ برگه‌هایی که مربوط به میانه برج هستن یا تم اصلی یا زمان حال. اولا یکی از کارت‌هایی رو می‌بینیم که یه آدمی که دور شده بود و ممکنه مریض باشه یا دپرشن و افسردگی رو داشته باشه، یا یه آدمیه که به اندازه شما قوی نبوده، حالا از روزی که مربوط به 12 به بعد سر و کلش پیدا میشه. نه که خود بازگشت فردی باشه، ولی تماس هست، صحبت هست، مکالمه هست و اگر شما خیلی به این آدم فکر میکردید، بدونید این آدم حالا قراره با شما مرتبط بشه. پس یک فردی که همش توی ذهن شما بود و همش به خودتون میگفتید نمیخواد خبری ازش بشه، نمیخواد تماس بگیره، چرا اتفاقا از وسط این برج تماس هست. به شما از روز 12 به بعد پیشنهاد شده یک پیگیری رو داشته باشید برای مریضی، برای درد و برای مشکلی که خودتون میدونید یه چیزی داره شروع میشه ولی نمیرید به سراغش. وقت بگذارید، هزینه کنید و انرژی بگذارید برای چکاپ، برای پیگیری. ورزش رو دوباره شروع کردن، دوباره فعال بودن، از مولتی ویتامین استفاده کردن و حتی کارهای کوچولویی که باعث بهبود شما میشه رو نشون داده. این برگه هست که یه سری رویا و فانتزی یا یه سری خلاقیت تو ذهنتون دارید، اما انگار به طور پرکتیکال و عملی اون رو پیاده سازی نمی کنید. حالا وقت پیاده سازیه و از یک زوجی کمک بگیرید، زوجی که ممکنه حدود سنی بالای 35 یا 40 سال رو داشته باشن. یکی از اونها ممکنه یا مهندسی رو خونده باشه قبلا یا پزشکی رو بدونه. از این زوج کمک بگیرید برای اینکه بتونید کاری رو راه بندازید یا در مورد این ایده‌ای که دارید بتونید اون رو پیاده سازی کنید. پس این رو مد نظر داشته باشید. اما پیدا شدن یک دکتری که میتونه باب میل باشه، مد نظر باشه، یا فردی که چون این کارت شامان هست بتونه برای شما باعث راهنمایی انرژی بشه. پیدا شدن پزشک خوب، عمل جراحی انجام شدن و سلامتی رسیدن، یا یک آدمی که میتونه تشخیص بده مشکل اصلی حتی برای پرگننسی و بارداری چی بوده، چون کارت بعدیش برگه بارداری هست، میتونسته چی باشه، یه پزشک خوب پیدا کردنه. مورد بعدی اگر شما به دنبال راهنمای متافیزیکی بودید، یعنی به دنبال مستر و استادی بودید که از لحاظ انرژی بتونه شما رو راهنمایی کنه، پیدا شدنش و راهنمایی شما رو میبینیم که از طریق یک زوج این آدم به شما معرفی میشه، از طریق یک خانم آقای به شما معرفی میشه. صحبت از زوج شد، یک اکیپی، گروهی یا آدم‌هایی که با هم شراکت دارن، یا واقعا یه آقا و خانومی که البته یکی از اونها اعتقادات خیلی خاصی داره، از این آدم‌هایی است که انرژی‌های خیلی خاصی داره. این افراد به شما پیشنهاد کار میدن و پیشنهاد کاری که این افراد برای شما دارن با اینکه یه خورده متفاوته از کاری که قبلا می‌کردید، ذهنیتی که دارید، رویایی که دارید، خواسته‌ای که دارید، ولی در حقیقت برگه نشون داده که این کار رو آغاز کردن میتونه برای شما خوب باشه و مثبت باشه. اگر یک فرد سن بالایی هست، بالای 60 یا 70 سال، بیماری و مریضی داره و حتی تحت درمانه، بهبود از روز 15 به بعد رو برای شما هم نشون داده.
بده. اما اینجا یک مسافرت کوچولو رو میبینیم که ممکنه تایمش عوض شه، زمانش تغییر کنه، ولی به هر حال مسافرتی که عملی میشه رو هم در برگه ها نشون داده. اما بریم به سراغ کارت سورد. این کارت ایس نشون دهنده یه پرگننسی و بارداریه، خبر تولد فرزندیه یا امکان ارتقاء میتونیم ببینیم. نطفه‌ای که بسته شده بود و حالا جواب میده، مثلا جای سرمایه گذاری کرده بودید و این سرمایه گذاری حالا سود میده، دیگه باید پولتون رو از اون سرمایه گذاری بیارید بیرون و در جای دیگری ازش استفاده کنید. پس داره میگه شاید دیگه اونجا برای سرمایه گذاری شما خیلی سیف نباشه، خیلی جای مطمئنی برای مسئله نباشه، چون خود کارت نشون دهنده قبولی در آزمون، موفقیت در یک گزینش و اگه امتحانی هست که وسط این برج حتی شاید چند تا امتحان باشه، مولتیپل باشه، چند تا باشه، در امتحانا پیروز شدن یکی از اونها لبه مرز، ولی به هر حال موفق شدن در آزمون ها هست. این برگه ارتقای شغلی هم هست و اگه ارتقای شغلی 2 دوره قبل اصلا قول داده شده بود، از 2 دوره 2 وعده قبلی انجام نشده بوده، حالا قرار هست این ارتقای شغلی از وسط این برج استارت بخوره و انجام بشه. کارت‌های انتقالی هستن یا اگر به دنبال درخواست انتقالی هستید وسط برج میتونه زمان خوبی باشه. اینجا برگه ای رو میبینیم که ممکنه این سری صحبت‌های سختی رو با فرد کارفرما داشته باشید، حتی این آدم ممکنه علاقه و میلی به شما داشته باشه. بدونید این فرد ممکنه پایدار نباشه در روابط، ولی به کار شما کمک میکنه. پس زمان یک تصمیم گیری مهم خواهد بود. اما با هم کارتایی رو ببینیم که مربوط به پایان این برج هست یا چیزی که اگر آخر برج انجام بدید برای شما میتونه خوب باشه. اولا این برگه نشون دهنده انتقالی، جابجایی و اسباب کشیه. چرا؟ چون رپرزنت و نشون دهنده فضای منفیه که از 23 به بعد تبدیل به یک فضای مثبت میشه. از مسافرت گرفته که در این کارت هم وجود داره، تا اسباب کشی، تا انتقالی، تا جابجایی. و این جابجایی اولش ممکنه خیلی استرس بهتون وارد کنه، خیلی نگران بشید، ولی بعد میبینید اتفاقا فضای مثبت تریه. مشکل قانونی و قضایی که حل میشه رو از چنین روزی میبینیم. حتی اگر یک حکمی هست که مجبورید یه جریمه بزرگی رو بدید، حکمی هست که زندانی براش وجود داره، کامل حل و فصل میشه و این مسئله میتونه به اتمام برسه. اگر شما مشکلی در خوابیدن داشتید، یعنی خواب و رویای بدی میدیدید، خواب خوبی نداشته، چون بخش مهمی از زندگی ما استراحت کردن کافی و خوبه، کیفیت خواب شما ممکنه که برگرده و راحت تر بخوابید. این برگه بلند شدن از بستر بیماری هم هست. اگر 3 هفته یا 3 ماه هست انقدر مریضی و بیماری هست که شما دیگه خسته شدید، حالا مسیر درمان میتونه برای شما ایجاد بشه. اما کارت بازگشت، توسعه پیدا کردن، اکسپاند شدن، رشد کردن و جا افتادن توی یک کار رو میبینیم. حتی میتونه این برگه مسیر مهاجرتی باشه که یه جا بسته شد و جای دیگری باز میشه، پیشنهاد کاری باشه که در محیط دیگری هست، محله، استان، کشور و جای دیگریه، ولی راه مهاجرتی رو میتونه که گشوده بکنه. این برگه نشون دهنده خرید و فروش ملک هم هست، یعنی اگر دارایی تعیین تکلیف نشده، بدونید بالاخره تعیین تکلیف میشه. این دو برگه نشون دهنده حق وکالتی هست که باید یا بدید، یعنی از وکیلی کمک بخواید، یا داره میگه شما ممکنه وکالت یک آدمی رو بگیرید و کاری رو براش انجام بدید که خیلی خیلی با ارزشه و بعداً کارمای خیلی خوبی رو میتونه داشته باشه. اما خود برگه بازگشته. از روز 21 یا 22 فردی شروع میکنه به برگشتن و این بازگشت به خاطر اینه که این آدم در یک رابطه شکست خورده، یعنی صرفاً برای این هست که تنها شده، برای این هست که مشکل داره، برای این هست که داستانی در زندگیش پیش اومده. پس بدونید بازگشت این فرد صرفاً برای علاقه نیست. شاید شما خانه امن این آدم باشید، خب چون مستقلی، قدرتمندید و خب کاپریکورن هستید، ولی برگشت این آدم به همراه قولهای زیادی، هدایای سورپرایزی و غافلگیری ممکنه باشه، حتی ممکنه از طریق یک واسطه بیاد جلو، ولی بدونید علتش این هست که نفر مقابلتون در یک ارتباط احساسی ممکنه شکست خورده باشه. اما خود برگه تاور نشون دهنده این است که اگه یک رازی وجود داره، 10 روز پایانی خیلی اون رو محکم بچسبید، چون آدمایی به دنبال این هستن که راز شما رو برملا کنن و خیلی دردسر داره. 2 این کارت سانحه و حادثه هست در خود روز 20 و خود روز 30 یا کلا 10 روز پایانی. ثفت، دزدی، برداشته شدن چیزی و اتفاقی که میتونه شبیه به کلاهبرداری باشه، چون از بی‌حواسی و عدم تمرکز و عجله میاد. پس یه چیزی رو مثل لینکی رو باز کردن که ممکنه باعث این مشکل بشه، مثل کلاهبرداری آنلاینه، خریدی که میتونه باعث این بشه که اصلا جنسی به شما نرسه و پولتون هم خورده بشه، یا جابجایی پولی که میتونه دردسرساز بشه. حالا اگر شما در پروسه جدایی هستید از شغلی و یا از فردی، چند روز پایانی این برج با اینکه سخته، ولی این جدایی رو بالاخره برای شما میتونه ایجاد کنه، یعنی جدا شدن و فاصله گرفتن از فضا بالاخره تصویب میشه و تایید میشه. مسافرت هایی در روزهای پایانی وجود داره، حالا از روز 21 و 22 بیشتر طرحش چیده میشه، ولی قبل از سفر رفتن
برای اینکه مرخصی، برای اینکه روز تعطیلی مسئله دار نشه، حتما قبلش بگید. از همین حالا که این ویدیو رو میبینید در موردش با شخصیتی که در محیط کارتون هست صحبت کنید. برج قشنگیه برای شما. پول رو میبینیم، کمک از زوج رو میبینیم، حکم برای ارتقا رو میبینیم، قبولی وجود داره، بیماری که تموم میشه، نفری که صرفا برای همین مسائل برمیگرده و برای یک رویا یا خواسته قلبی حتما باید یک پلن و نقشه رو پیاده سازی کنید. اما روزهای شانس شما روز 2، 12 و 22. نه تنها این برگه پس گرفتن پول، بلکه خرید چیزی که شاید خیلی بهش علاقه داشتید. شانس شما در سرمایه گذاریه. حتی اگه میتونید از خانواده پولی رو بگیرید، خانواده است بالاخره آدم پس میده، این برگه میگه که از خانواده یا از نزدیکی پولی رو بگیرید، در یک کاری سرمایه گذاری کنید. انقدر تا فصل بهار سود میکنید که همه اون پولو که پس میدید چی برای خودتون هم کلی سود میمونه. این برگه هست در مورد شانس در کمک کردن به دیگران. اگه به دیگران کمک، حالا صرفا کمک پولی نه، اگه به بقیه کمک کنید، به بقیه مشاوره بدید و دست بقیه رو بگیرید، کارماش خیلی سریع تو همین برج به شما برمیگرده. چون این کارت شانسی است از یک هدیه خیلی با ارزش. ممکنه هدیه با ارزشی که شاید خودتون فکرش رو نمی‌کردید که بتونید اون رو داشته باشید برای شما هم به دستتون برسه. پس بدونید همچین موضوعی. و چون اینجا موقعیت ملکی رو هم نشون داده بود، پس میتونه خرید و فروش و یا قرارداد بستن برای ملک و خونه باشه. اما به عنوان یک چالش 7، 17 و 27 برگه جمع‌هایی هست که انرژی شما رو میخورن. در میهمانی دعوت میشید در این روزها که اصلا خوب نیست رفتنش. میهمانی هست که باعث حتی مشکل قانونی و بیماری میشه. این برگه‌ای که ممکنه مریضی هایی که عد میکنن رو نشون بده و عصبی بودن و شاید خیلی یک روتین غذایی اشتباه داشتن باعث یک مشکل برای شما خواهد شد. این کارتی هم هست از اینکه احتمالش وجود داره شما بخواید در این روزها دلسوزی نابجایی رو داشته باشید. به شما اخطار داده برای فردی که ممکنه مثل یک روباه زرنگ باشه، برای این آدم دلسوزی کردن خودتون رو به درد سر میندازه و برای هر کسی دلسوزی کردن نمیتونه خوب باشه. اگه میخواید دلسوزی بکنید برای سلامتی خودتون، اینجا به شما گفت برای سلامتی خودتون وقت بگذارید، چکاپ برید، انرژی بگذارید برای سلامتی خودتون. بیش از حد دلسوزی خوب نیست. کمک به دیگران اونی که لازم داره خوبه، ولی دلسوزی برای آدمی که خیلی آدم عجیب و پیچیده‌ای نمیتونه ایده خوبی باشه. اما در خصوص برگه یک اوراکل شما، به شما داره میگه نگذارید گذشته شما رو عقب بذاره. مثلا اگه قبلا یک آزمون امتحانی نشد، دلیل نمیشه همیشه نشه. براش تلاش کنید، قطعا میشه. شما دیماهی هستید و قدرت همه چیز رو دارید. اگر یک اتفاق قبلا برای شما افتاد، شما رو تعریف نمیکنه، شما رو بهینه میکنه. اگه مثلا شما مشکلی داشتید، جدایی داشتید و دغدغه‌ای داشتید، این باعث بهتر شدن شما میشه، نه اینکه بخواد شما رو تعریف کنه. پس نگذارید گذشته شما رو در یک محیطی نگه داره و مانع پیشرفتتون بشه، حتی اگر این گذشته شغلی باشه که داره برای شما فشار ایجاد میکنه. اما در مورد رویاها و آرزوهایی که دارید، رویاها آرزوهای شما رویاهای خوبی هستند و این دومین کارتیه که داره همین رو نشون میده. آرزوهای شما نیاز به یک پلن و نقشه پرکتیکال و عملی دارن و به خصوص این کارت داره میگه از تنبلی دور کنید. یک بخشی از شخصیت شما وجود داره با اینکه برای همه چیز وقت میگذارید، انرژی میگذارید و سعی تلاش میکنید، یه بخشی وجود داره که دیگه همه چیز رو رها میکنید. به اینجا به شما داره میگه این برج رها کردن نیست، این برج پیگیری کردن، برج دنبال کردن خواسته ها هست و نقشه های جدید کشیدن، کارهای جدید کردن، فعالیت تازه آغاز کردن. پس این مسئله رو مد نظر داشته باشید. برای شما سلاطین این برج از برج تولد خودتون بوده. متولدین بهمن عزیز، بیاید با هم ببینیم که در این شروع زمستان که فصل خود شما هم هست، در دی ماه ممکنه برای شما چه چیزایی پیش رو باشه. پس تا زمانی که برای شما بهمنی های عزیز و هوشمندم این کارت ها رو بر میزنم، لطفاً نیت کنید، تمرکز کنید، به چیزایی که میخواید در مورد دی ماه بدونید و مطلع بشید فکر کنید تا منم برای شما عزیزانم بگم. مواردی از گذشته تاثیرگذار به حال آینده این ماه، کارتی از یک شانس و برگه‌ای از یک چالش و از کارت اوراکل ماه با هم ببینیم چه پیشنهاد یا چه پیشگویی میتونه برای شما هم داشته باشه. یک کوچولو دیگه با هم بر بزنیم تا من فال رو براتون آغاز کنم و بهتون بگم که چه چیزهایی از گذشته یا در گذشته هنوز و همچنان میتونن در این ماه تاثیرگذار باشن.
اول از همه در مورد مسائل پولی خبرهای خوب رو نشون داده. اگر یک موضوع درآمدی اومده پایین، میزان درآمد شما، فروش شما و میزان دستاوردی از اینکام و مال شما کم شده، قرار هست که دوباره بالا بره. دو، اگر شما مدتی هست به دنبال یک شغل خوبی، کار خوبی و فعالیت خوبی هستید که بتونید در اون پیشرفت پولی داشته باشید، اتفاقا همین هم برای شما میتونه رقم بخوره. و سوم، اگر به دنبال گرفتن وامی، مالی و پول بزرگی هستید، این کارت نشون میده که بسترش از این برج برای شما فراهم میشه. حالا به خاطر اینکه کنارش یک شخصیت مرد قد بلند رو میبینیم که حدود سنی بالای 35 یا 40 سال رو، یا حداقل چهرهش اینطوره، آدم بوریه، یعنی چهره روشن، چشمان روشنی داره. این آدم به شما کمک میکنه و این آدم رو از قبل میشناسید، برای همین اینجا آمده. کسی که از قبل میشناسیدش به شما کمک میکنه که وامی رو بگیرید، پولی رو بگیرید، نقدینگی رو داشته باشید و به لحاظ مسائل مالی ممکنه باعث پیشرفت پولی و بودجه شما بشه. حتی ممکنه به شما کمک کنه حالا بتونید برنامه‌ریزی کنید برای خرید یک وسیله بزرگتر. در مورد آدمی که قبلا میشناختیم صحبت شد. این برگه یکی از کارت‌های بازگشته و بازگشت از سمت آدمیه که یا خودش انرژی آب رو داره یا در وعده‌های آب دور شده بوده، یعنی در تیر، آبان و اسفند به دنیا آمده، یا در وعده‌ای که آبان بوده یا تیر بوده از شما فاصله گرفته بوده. این کارت بازگشتیه که اولا این آدم با یک عذاب وجدان، با یک پریشونی، با یک پشیمونی به سمت شما برمیگرده. حتی ممکنه در رابطه دیگه‌ای باشه یا بوده باشه که خیلی از اون رابطه آسیب دیده، اذیت شده و مشکل براش پیش اومده. این آدم برمیگرده برای اینکه جبران کنه، یعنی با یک انرژی از پشیمانی ممکنه به سمت شما بیاد. و حتی ممکنه برگشت این آدم به همراه برگشت یک پول باشه، یعنی این فرد برمیگرده به شما پولی رو میده یا یک چیزی رو به شما پس میده، حتی شاید به بهانه پس دادن یک وسیله، ولی سرشار از پشیمانی هست. اگر در مورد یک مهاجرت، اون چیزی که انتظار داشته، حتی به یه فردی به شما قول داده بود و بهتون گفته بود که آره برای مهاجرت اصلا نگران نباش، اینجا در این برج خبری میرسه که متوجه میشه دیگه نمیشه روی این آدم حساب کرد و دیگه نمیشه روی این فرد حساب کرد. در جریانات مهاجرتی انگار باید انتخاب‌های تازه‌ای داشته باشید، انتخاب سخت و یا انتخاب متفاوت. اما در مورد محیط کاری، اگر همش انتظار داشتید که در فضای کاری یا مهارتی یک کسی به شما توجه کنه، به شما نزدیک بشه یا در یک محیط بزرگ دیده بشید، ولی تا الان اتفاق نیفتاد، انتظار طولانی مدتی که داشتید بالاخره انجام میشه. حالا اگر منتظر یه چیزی بودید که به دستتون برسه، در همین برج هم به دستتون خواهد رسید. یعنی اگر به دنبال به دست رسیدن یه ورقی بودید، داکیومنت، یه مدرکی، این به دستتون میرسه. اگر به دنبال این بودید که شما در یک قرعه کشی مثلا برنده بشید، همین اتفاق هست. و اگه به دنبال پس گرفتن وسایلی بودید، همین اتفاق هم میفته. و در یک محیط کاری دیده شدن، بزرگ شدن، توانا شدن و همچین موضوعی هست. در مورد یک آدمی که در بین افراد خانواده خیلی فعالیت‌های شما رو بزرگ نمیدیده و فکر می‌کرده که حالا شما مثلا این همه تلاش می‌کنید کار خاصی نکردید، یک انرژی کارمیک وجود داره. همونطور که از شما همش انتظار داشتن و میگفتن اصلا کاری که می‌کنی خیلی مهم نیست، که تو مثلا فلان کاره که فلان کارو که نکردی. همین آدم به نقطه‌ای میرسه که میفهمه یا خیلی سختگیری داشته یا برخورد خوبی نداشته. عذاب وجدان در این برگه است از یک انرژی کارمیک که به عنوان چیزایی که مربوط به گذشته هستن دیده شده. اما بریم به سراغ میانه این برج یا تم اصلی یا زمان حال. اولا یکی از برگه‌های اسباب کشی یا جابجایی رو می‌بینیم، یا تغییر توی محیط خونه، فضایی که مثل ریمونت هست، مثل بازسازی هست، پولش میاد، نقدینگیش میاد، حوصله‌اش میاد، وقتش میاد و انجام میشه. دو، این برگه خرید و فروش ملک، دارایی که میتونه تعیین تکلیف بشه. سه، احتمالش وجود داره دوباره از شما بخوان یه جای قبلی کار کنید، چون میبینیم هاش انرژی‌های برگشتی هست. دوباره از شما میخوان با پروژه‌ای، با آدم‌های کار کنید. این بار شما میتونید درخواست خودتون رو در این قرارداد وارد کنید، یا اگر شما از 10 هفته قبلی قرار بود با آدم‌های نشستی رو داشته باشید، در این نشست مذاکره ای رو بکنید برای یک کاری، برای یک شغلی و برای حرفه‌ای. بدونید که حالا از روز 10 تا 20 این برج زمانی فراهم میشه، موقعیتی فراهم میشه که شما میتونید دونه دونه و بندهایی که میخواید رو به قرارداد اضافه کنید، خواسته ها رو بگید و در کمال تعجب همین قرارداد امضا میشه، همین آدم‌ها قبولش میکنن. این برگه دو واریزیه که ممکنه حد فاصله بین 10 تا 20 براتون انجام بشه. واریزی که انگار باید اون رو تبدیل به سرمایه گذاری کنید. یک اتفاقی قرار بیفته در جریانات پولی شما که احتیاج به یک ذخیره دارید. این برگه‌ای که حتی اگر توی جای سرمایه گذاری کردید پولتون رو در بیارید و جای دیگری بگذارید. اگر نقدینگی دارید، امکان ربودن، گم شدن و اتفاقی براش هست، یه جای سیف باید اون رو نگه دارید و سرمایه گذاری کنید که میتونه تلفیق این دو برگه باشه. این کارت اسباب کشی هم هست. اسباب کشی و نقل مکان، به خصوص اگه
شما میخواستید که یه جای بهتری رو برای محیط زندگی پیدا کنید، یا اینکه میخواستید یه جایی رو رهن و اجاره کنید، حتی چه برای خونه چه برای کار، ولی نصف پولش رو نداشتید، مابقی مالش رو نداشتید. این کارت همین رو نشون میده، مابقی پول میتونه به دستان شما برسه که چنین برگه‌ای هم وجود داره. اما اولا یک شخصیت تازه واردی به زندگی شما وارد میشه از 23 تا از 13 تا 23 در یک سفر، در یک رفت آمد یا در یک مسافرت. نفر تازه واردی که در کارت میبینیم انرژی باد و خاک رو داره، فردی که تحت تاثیر کلا بهار یا شهریور یا مهر یا دی یا بهمن هست. همچنین گزینه جدیدی ورود داره، یه بار این آدم جدا شده در زندگیش، خیانت دیده، بنابراین چارچوب هایی داره که ممکنه خط قرمزش دروغ باشه و یا پنهانکاری باشه. پس همچنین گزینه در مسافرت، در رفت آمد میتونه به زندگی شما اضافه بشه. دومی که اگر شما به دنبال مسافرتی بودید، قرار هست بین این تاریخ عملی بشه و این مسافرت اتفاقا چیز خوبیه. با رفتن این سفر از یک اتفاقی، سانحه‌ای و مشکلی میتونید فاصله بگیرید. پس داره بهتون میگه مسافرت‌ها خودشون همیشه خطر نیستن، نه، در رفتن به مسافرت اتفاقا برای شما یک مشکلی میتونه رخ نده، در حالی که بقیه شاید اینجا بمونن براشون خطرناک باشه. مسئله دیگه که در این کارت وجود داره، اگه یه شخصیت وکیلی بوده که قرار بود کارهایی رو قانونی و حقوقی انجام بده و شما خیلی به این آدم امیدوار نیستید، میخواید بذاریدش کنار، همین اتفاق میفته. یک گزینه از وکیل جدیدی یا انرژی جدیدی از فردی که موضوعات قانونی رو میدونه، آدم قبلی کنار میره و این فرد جدید حالا میتونه در جهت گرفتن حق و حقوق به شما کمک کننده باشه. این دو برگه نشون دهنده قرارداد امضا کردن، گرفتن یک ورقه، کارت، مدرک، داکیومنت و چیزی هست که به شما قدرت میده، به شما صلاحیت میده و به شما توانایی میده. حالا اگر شما احساس میکردید از 10 هفته قبلی که یک سنگینی و بیماری در زندگیتون هست، این برگه نشون داده که اولا انرژی سنگینی از هدیه‌ای که ممکنه در وعده‌های خاک قبلی گرفته بودید باشه. یعنی در وعده شهریور یا اردیبهشت که گذشت، اگر شما یه هدیه رو دریافت کرده بودید، اون هدیه شامل سنگینیه، بگذاریدش بیرون، تو خونه نگهش ندارید، داره انرژی منفی رو میگذاره. حالا اگر شما 10 هفته است، به خصوص 10 هفته گذشته، بیماری و مریضی دارید که خیلی اذیتتون میکنه، در تنفس، در مشکلاتی که مربوط به شاید قفسه سینه است، قلب هست، گرفتگی های اینطوری هست، یه مشکلی دارید که خیلی اذیتتون میکنه، این کارتا داره بهتون میگه از 15 برید به سراغ درمان و این خط درمان خیلی سریع مشکل شما رو حل میکنه. مفهوم دیگری که کارت ها دارن، از روز 10 تا 20 یا خود 10 و 20 مراقب ساعت های 10 باشید، 10 صبح، 11 صبح یا 10 شب، 11 شب. کارت تارگت شدن هست، ثفت و دزدی، امکان این وجود داره که یک چیزی از شما رو بوده بشه. حالا این دو کارت در کنار هم معنی دیگه هم داره. اگه شما یه وسیله رو تعمیر نکردید، به خصوص وسیله نقلیه، چون سفر و رفت آمد رو میبینیم، در این روزها و در این ساعتها یک مشکلی رو ایجاد میکنه که خطرناکه. یعنی مثلا شما رسیدگی نکردید به اتومبیل و ماشین، براتون خطر درست میکنه، توی رفت آمد دردسر. هر چیزی که تعمیر نشده بدونید ممکنه یک مشکلی رو ایجاد کنه. پس داره بهتون میگه هزینه کنید تا این مسئله بزرگتر با هزینه بیشتر براتون به وجود نیاد. اما با هم بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به پایان این برج هستن، یا میتونن منظور نشون دهنده کاری باشن که اگه آخر برج انجام بدید بعدا در زندگیتون تاثیر خوبی رو بر جای میگذاره. اولا از 24 به بعد انتقالی که تایید میشه، آزمون هایی که ممکنه نصف بیشتر اونها قبولی رو داشته باشه ولی یکی از اونها ممکنه براتون گیر کنه. یعنی اگه سلسله امتحانایی دارید یکی از اونها باعث ناامیدی میشه. اینجا برگه ای رو میبینیم که مربوط به اومدن یک میهمانی هست، یک مسافری، یک میهمانی میاد و به همراه خودش آگاهی و اطلاعاتی رو به شما میده که باعث میشه شما فکرتون باز بشه، از یک کپتیویتی، از یک بستگی ذهنتون میتونه گشوده بشه. این دو برگه رهایی از مشکل قضایی هم هست. اگه جریمه‌ای هست، اگر مشکل قانونی هست، حتی اگر شما، چون این کارت رفت آمده، گواهینامه‌ای، مجوزی و چیزی رو چند بار فیل شدید و نتونستید بگیرید، حالا قبولی رو میتونه برای شما هم نشون بده. اینجا کارتی رو میبینیم که فشارهای کاری خیلی خیلی از روز 20 به بعد کم میشه. پس اگر خسته هستید، خسته نباشید. اولا دو اینکه سعی کنید تلاش رو تا 20 ادامه بدید، بعدش خیلی آزادتر میشید و بعدش خیلی راحت‌تر میشید. اینجا کارتایی رو میبینیم که مربوط به پیشنهادات کاری برون مرزیه یا کارهای آنلاین که فشار کاریش کمتره، برای شما گزینه دومی، چون کارت اسلت گزینه دوم، محیط دوم و فضای دوم رو شامل میشه. گزینه دوم کاری رو از درآمد براتون ایجاد میکنه. و مسئله بعدی اینه که
یه سری پیشنهادات کاری هستن که ممکنه بتونن باعث مهاجرت شما بشن، باعث مسافرت شما بشن و باعث بیزنس تریپ و سفر شما بشن، یا از راه دور بتونید سودآوری رو داشته باشید. این کارت مسائل خانوادگیه که فروکش میکنه. قهر یکی از افراد خانواده، بحث یکی از افراد خانواده، مشکلی که یکی از افراد خانواده داشته میتونه تمام بشه، حتی بیماری و مریضیش که میتونه رفع بشه. کارتی هست از تعیین تکلیف ملک، دارایی و موضوعاتی مربوط به شاید ارث و میراث خواهد بود. اما این برگه نه تنها به طور یک دفعه و ناگهانی عمل جراحی رو نشون میده، یعنی یه چیزی که یهو باعث میشه شما خودتون رو ببینید که من الان مثلا 2 روز گذشته، 1 روز گذشته، من الان تو بیمارستان و دارم عمل جراحی میکنم. بدونید اولا خوبه، به نفعتونه، مشکلی حل میشه، نگران نباشید. 2 اینکه اگر عمل جراحی 3 ماه به تعویق افتاده، حالا در روزهای پایانی این برج انجام میشه و براش خیلی عجله داشتید، کائنات اون رو دیرتر انجام داد که بتونه به نفع به سود شما باشه. 3 این کارت خلاص شدن از زندان هست، از جریمه هست، باز شدن حساب بلاک شده هست، میتونه برای شما روزنه و مسیر باز رو نشون بده. اینها برگه های تموم شدن اختلاف با افراد خانواده پارتنر هم هست، یعنی اعضای خانواده پارتنر چون دور میشید، یعنی یک تصمیم رو با شریک احساسی میگیرید برای دور شدن، برای رفتن، برای اسباب کشی و این تغییر باعث میشه که فشار خانوادگی در روابط شما کمتر بشن. برج جذابی هست به خاطر اینکه فردی برمیگرده، پولی بیشتر میشه، امکاناتی از معامله بستن و قرارداد بستن، امکانش وجود داره شغل جدید برای شما باشه، شغل جدید به همراه پیشنهاد عاطفی، یا در کار جدید این پیشنهاد عاطفی بعد از سفر یا حین سفر ممکنه ایجاد بشه. شغل جدیدی که برای شما مقرر میشه، قراردادهاش باید سرش بگید، اولش بگید که چه میخواید تا توی اون برای شما ذکر بشه و انجام بشه. برگه هایی رو میبینیم که نشون میده امکانش وجود داره که فشارها کمتر بشه، در آزمونها بیشترش موفق بشید، ولی یکیش مسئله خواهد داشت که بعداً باید بهش رسیدگی کنید. اما به عنوان کارت شانس، نه تنها این برگه نشون دهنده این هست که ذخیره شما بیشتر میشه، سود شما بالاتر میره، بلکه یک شخصیت خانمی با انرژی خاک. برگه پنتاکلز هست، فردی تحت تاثیر اردیبهشت، شهریور و دیما. این آدم شانس شما هست در این برج، شانسی که باعث میشه بیزینس تازه، شغل جدید، فعالیت جدید، شراکت جدید و اکتیویتی که شاید از خلاقیت شما نشأت گرفته بتونه پیاده سازی بشه، که میتونه برگه مربوط به 16 و 17 یا 6 و 7 یا 26 و 27 باشه که روزهای شانس شما خواهند بود. این کارتی است در مورد آشتی با یک شخصیتی از دوستان، دوباره ارتباط گرفتن با افراد قدیم و حتی قدرت خرج کردن بیشتری که پیدا می‌کنید. یعنی اگه دوست داشتید برای چیزی خرج کنید و هزینه کنید، قدرتش رو خواهید داشت. اما به عنوان چالش، روز 1 و 2، 11 و 12 و روز 21 و 22 کارت تردیده و تردیدهایی که بقیه ممکنه برای شما باعث اشتباه بشن. مثلا بهتون بگن که نه فلان انتخابو میخوای داشته باشی، از اینایی که خودشون هم هیچی هم نمیدونن. نه اون انتخاب بده، شما خودتون همیشه بهتر میدونید. تردید نکنید، شک نکنید، از کلام بقیه به یک نگرانی نیفتید. موضوع بعدی این هست که توی این روزها تو رفت آمد باید مراقب باشید. همونطور که توی این کارت هم گفت، باید توی رفت آمدها مراقب باشید، به خصوص در دهه دوم این برج هست. این کارت معنای دیگری رو هم داره. ممکنه شما یه دفعه برید سراغ آینده نگری خیلی خیلی دوری که الان وجود نداره و باعث التهاب و استرس بشید. پنیک اتک، برگشتن یک مشکل قلبی، تپش قلب و همچین مسائلی هست. خودتون رو به فشار نندازید. خودتون دیگه تنها کسی هستید که باید خودتون آروم کنید. دیگه به اندازه کافی جامعه و مردم به آدم استرس میدن. اما در مورد کارت اوراکل با هم ببینیم که برگ اوراکل ما نشون میده که به رویاتون باور داشته باشید. انقدر رویای شما نزدیکتر از اون چیزیه که فکرش رو نمی کنید که الان این برگه به شما گفته در این زمینه باور کن، اعتقاد داشته باش، متوجه باش که رویای تو خیلی در دسترسه. ایمان خودت رو از دست نده، اعتقاد خودت رو از دست نده. اعتقاد صرفا یک چیز مذهبی نیست، کاملا یک چیز درونیه و شما از درون به خودت معتقد باش، به آرزوت اعتقاد داشته باش، اطمینان داشته باش که بهش میرسی و خودت رو با آدم‌های دیگه مقایسه نکن. این کارت ویرگو نشون میده که در محیط‌های ممکنه قرار بگیرید که به خودتون بگید نه مثلا فلانی ببین چه جوریه، نه که حسرت اون رو داشته باشه، مقایسه کنید. اگه منم فلان تایم اون کارو کردم، اگه مسیر زندگی شما با همه فرق میکنه. شما خودتون هستید، نه کس دیگری. همینطور که هستید کافیه براتون، همینطور که هستید خوبه. پیروزی‌های کوچولوتون رو جشن بگیرید، خیلی به خودتون سخت نگیرید و بدونید که شما همانقدر که هستید با تمام اتفاقاتی که افتاده باز خیلی از بقیه جلوترید، پس خودتون رو دست کم نگیرید. این برگه به شما پیشنهاد میده مسئله سلامتی، فیتنس، رسیدگی به خودتون رو جدی بگیرید، چون یکی از چیزایی که باعث میشه شما متوجه باشید که من خوبم، من کافیم، من خودم رو خیلی دوست دارم، میتونه همین باشه. برای شما بهمنی های عزیزم در این دی ماه بوده.
متولدین اسفند عزیز، بیایید با هم ببینیم حالا که فصل شما شروع شده، فصل زمستان، در این دیماه زیبای پیش رو چه اتفاقهایی میتونه برای شما مقابل باشه. تا زمانی که این کارتا رو برای شما بر میزنم لطفاً نیت کنید، تمرکز کنید و به چیزهایی که میخواید فکر کنید، اندیشه کنید تا من هم برای شما برای این دیماه بگم چه موارد و موضوعاتی از گذشته یا در گذشته هنوز و همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. با هم ببینیم چیزهایی که از حال اون هست، آینده اون هست، کارتی که از یک شانس، برگه از یک چالش هست و برگه های اوراکل با هم ببینیم که چه پیشنهادی میتونن برای شما داشته باشن. خب کمی بیشتر بر میزنم و بعد با هم آغاز میکنیم. با هم ببینیم موضوعات گذشته که هنوز هم اثر دارن در این ماه دی. چون یکی از کارت‌های بازگشت رو همین اول نشون داده. اگر شما به دنبال برگشتی به موقعیت رفاهی هستید که 4 ماه یا 4 فصل قبل داشتید، موقعیت برگشت شما به یک نقطه‌ای که احساس تعادل و کامل بودن رو دارید در این برگه می‌بینیم. مورد بعدی به خاطر اینکه این کارت نشون دهنده بازگشت یک فرد احساسی است که حتی قرار و قرار ازدواج رو داشتید ولی یه دفعه نفر مقابل تغییر کرد. تغییراتش مثل دروغگویی و خیانت نبود. تغییراتش یک چیز درونی بود، ترس درونی. فاز مثلا من میخوام به اولویت‌های خودم برسم. حالا دوباره بازگشت این فرد رو در این برج میبینیم و میبینید که میخواد لجبازیش رو کنار بگذاره، فقط اومده ببینه شما هنوز خواسته قبلی رو با این ارتباط با این فرد دارید یا نه. بنابراین بازگشت یک نفر عاطفی است. چیزایی که در این کارت میبینیم نشون دهنده سلامتی فرزند هست، رشد فرزند هست، موفق شدن فرزند. خب چون این کارت‌های از این زمینه هستن، اگه شما از گذشته به دنبال تلاشی برای یا پرگننسی یا بارداری یا فعالیت کردن با یک فرد عاطفی هستید، یعنی یک شخصیت احساسی از شما دوست دارید باهاش کار و بیزینس رو هم داشته باشید، هم بارداری رو اینجا میبینیم، هم بیزینس که نطفه‌اش بسته میشه رو میبینیم و هم نتیجه از بسته شدن قراردادها. اگر قراردادهایی هست که هنوز امضا نشده قراره که امضا بشه. این دو برگه نشون دهنده یا 2 برابر پولی هست که قبلا شما سرمایه گذاری کردید بهتون میرسه، یا نشون دهنده یک مالی هست که در 2 تکه در این برج واریز میشه و پول بزرگیه. ممکنه یک مسئله قانونی و دادگاهی باشه، ممکنه برای جدایی از یک فرد یا گرفتن چیزی شبیه به مهریه باشه، یا ممکنه یک وامی باشه که البته در 2 تکه هست، یعنی 2 بخشه یا واحد 2 رو داره، ولی به هر حال گرفتن اون، داشتن اون و دریافتی یک پوله. اگه که شما خودتون به طور فریلنس کار انجام میدید و دریافتی های شما اومده بوده پایین، یعنی اون مالی که دریافتش میکردید کم شده بوده، دوباره بالاتر رفتن یک درآمد رو برای شما هم در این برگه نشون داده. بیشتر شدن سودتون، بالاتر رفتن درآمدتون و همچین چیزی. اما یک شخصیتی رو میبینیم که انگار یه آشنای گذشته‌ای هست، آدمی که تحت تاثیر باد و خاکه، یعنی تحت تاثیر اردیبهشت یا خرداد، شهریور یا مه یا دی یا بهمنه. این آدم رو از قبل میشناسی، آدم لاغرندامیه، یا ممکنه که اینجا استخون فکش یا استخون گونهش و چونش برجسته باشه، مثلا شیکش کرده، قیافش رو خیلی خوب کرده. این فرد از گذشته که آشنای شماست و شاید با هم قبلا کار کردید یا در یک مهمانی با هم بودید، میاد و شروع میکنه ارتباط گرفتن، اول به بهانه کار و بعدا به لحاظ عاطفی. پس همچین آدمی هم ممکنه مقابلتون قرار بگیره، چون این برگه هست از نبرد سختی که در اون پیروز میشید. اگه امتحان قبلا بوده، براش هزینه کردید، براش وقت گذاشتید، قبولی در اون، موفقیت در اون و مسیرهای پیروزی اونه. این برگه مسائل قانونی یا خبرهای خوب وکیله، یعنی وکیل یه پروسه و یک پرونده قانونی رو انگار میتونه پیش ببره که اینطور شامل تفاصیل این کارت هم کرده. پیشروی کردن در پروسه‌ای که مربوط به مسائل قانونی و قضایی و حقوقی هست در این برگه هم دیده شده. اینها کارت‌هایی هستن که میهمانی‌ها و جمع‌هایی که قبلا یا میرفتید دیگه نمیرید، دوباره آغاز میشه. اگر تفریحاتی بوده کنسل شده بوده، دوباره این تفریحات انجام میشه. از همه مهمتر اگر شما از بیمه یا از یه جای خسارتی رو میخواید، بدونید پس گرفتنش در این برج میتونه انجام بشه. یک پول معوقه‌ای که شما میبایست از یک طریق قانونی و اداری میگرفتید به شما برگشت داده میشه. اما میانه برج رو با هم ببینیم. تم اصلی و زمان حال کارت‌های خیلی خوبی هستن. حمایت شخصیت مرد سمبالا رو از روز 11 به بعد میبینیم. شخصیت کارفرما که شما رو جدی‌تر میگیره، مسئولیت‌های بیشتر کاری که به شما داده میشه، یک مدرکی، سندی، ورقی، داکیومنتی که براتون تمدید میشه رو میبینیم. مثلا گرفتن یک کارت آیدنتیفیکیشن یا شناسایی هست، کارت اقامت هست، چیزی هست که برای شما تمدید میشه و به دستتون میرسه. این برگه مخالفت خانوادگی برای ازدواج هم هست. اگر خانواده یا شما یا پارتنرتون شما در مسیر ازدواج هستید
اما مخالفت‌هایی وجود داشته، بدونید این مخالفت‌ها قراره کنار بره. پس از خر شیطون پیاده شدن، به خصوص آدمایی که یه خورده نیمچه مذهبی یا سنتی هستن، در این برگه وجود داشته. چون این کارت نشون دهنده ارتقای شغلی هست، بالاتر رفتن به لحاظ درآمد، بالاتر رفتن به لحاظ جایگاه کاری و شاید انتخاب شدن شما به عنوان یک فردی که کنترل بیشتری به محیط رو داره. اینها برگه هایی هستن از به دنیا آمدن یا به تولد فرزند یا به دنیا آمدن فرزند پسر. سلامتی رو برای اون می‌بینید. اگه فرزند پسر شما دردسرهایی رو داره، به خصوص برای ملک، خونه، زمین، پراپرتی و مستقلات، این مشکل میتونه حل بشه. برگه هایی هستن از اینکه اگر یک شخصیت مردی مثل برادر هست، مثل فرزند پسر هست، مثل پدر هست، این فرد یک مشکلی داشته، بیماری داشته، عمل جراحی سرجری که باعث رفع این بیماری میشه و فرد متخصصی که میتونه باعث درمان این آدم هم بشه، در این کارت وجود داشته. اما پیشنهادات کاری رو از سمت خانومی میبینیم که این خانم ممکنه انرژی خاک رو داشته باشه، شخصیتی که سبز رو هست، آدمی هست که جز متولدین اردیبهشت، شهریور و دی ماه. پیشنهادات کاری یا وساطت برای یک شغل از سمت این آدم ممکنه اتفاق بیفته. موقعیت کاری هست، فرآیند شغلی هست و یک درآمدی که میتونه حتی شراکت و پارتنرشیپ هم باشه. این دو برگه نشون دهنده این هست که اگر شما میخواستید پولی رو داشته باشید تا چیزی رو بخرید، پولی رو داشته باشید تا سرمایه گذاری کنید، پولی رو داشته باشید تا اینکه بتونید کلاسی رو ثبت نام کنید، دقیقاً همین اتفاق هم میفته. مال، اندوخته و دستاوردی که شما باهاش میتونید همچین چیزی رو رجیستر و ثبت نام کنید در برگه ها هست. احتمال 2 مسافرت وجود داره. روزهایی که در کارت میبینیم مربوط به روزهایی هستن مثل یا روز 13 یا 14 یا منظور 23 و 24 هست. اینها کارتایی هستن که نشون دهنده مسافرت هست. امکان این وجود داره که به جای دعوت بشید و شاید این دعوت شدن به این محیط باعث یک انتخاب خیلی مهم برای شما بشه. حتی اگه شما در یک فضای تحصیلی هستید، خیلی در موردش مطمئن نیستید، این مسافرت یا این گردش یا حتی حضور مسافری که در این تایم در محیط زندگی شما قرار میگیره، باعث این میشه که شما به این فکر کنید که خب تغییرات برای من خیلی هم بد نیست، انتخاب راه نو خیلی برام نمیتونه بد باشه و ممکنه که حتی به نفعم هم باشه. این برگه ها نشون دهنده ضامن هست، فردی که وساطت میکنه تا برگردید به شغلی، فردی که ضمانت میکنه تا وامی رو بگیرید، نفری که کمک میکنه تا اگر شما در یک محیط اداری میخواید یک حق حقوقی رو بگیرید، اتفاقا پروسه برای شما ساده تر و راحت تر بشه. اینجا کارت هایی رو میبینیم که نشون داده آدم های لجبازی خودشون رو کنار میگذارن، ولی آیا شما آماده هستید که کینه و ناراحتی رو کنار بگذارید؟ پس بدونید تا زمانی که خود شما یک سنگینی تو قلبتونه، شاید همه چیز درست نشه. امکانش وجود داره که اتفاقهای خوب بیفته، ولی به شما گفته که اول باید ناراحتی رو کنار بگذارید. اینجا کارتی چون از خریده، ممکنه وسیله نقلیه یا تعویض بشه یا خرید بشه یا تعمیر بشه، یه وسیله که خراب بوده حالا جدیدسازی بشه و یا نو بشه. با هم ببینیم برگه هایی که مربوط به پایان برج هستن یا کاری که اگر پایان برج بکنید میتونه برای شما خوب باشه. اولا میهمانی، ازدواج، عروسی، نامزدی و خواستگاری رو میبینیم از روز 23 به بعد اتفاق میفته، یا برای خود شما یا برای فرزند، یا دعوت شدن به این محیط هست. دعوت شدن به این محیط حس خوبی رو به شما میده، آشتی کردن با اقوام رو همونطور که گفته شد ایجاد میکنه. حالا این کارت یه چیز دیگه هم هست. اگه شما یک آرتی رو، هنری رو، مهارتی رو، استعدادی رو دارید و مدت ها بوده که میخواستید اون رو شروع کنید، حالا از 23 به بعد یک انرژی و انگیزه ایجاد میشه که این کاری که بهش علاقه دارید، کاری که دوستش دارید، کاری که شما و این شغل با هم انگار یکی هستید، اون رو آغاز میکنید و میتونه همچین شروعی باشه. از روز 20 به بعد نه تنها این برگه نشون دهنده پس گرفتن یک مال قدیمیه، بلکه مشکلاتی مثل ملک، خونه، زمین، پراپرتی و مستقلات میتونه حل و فصل بشه. به خصوص امکان فروش هست، یعنی فروش یک دارایی، و انتظار نداشته باشید که خیلی با قیمت تاپ و بالای فروش بره. با هر قیمتی که هست در حقیقت به شما پیشنهاد داده که اون رو بفروشید، به خاطر اینکه دیگه نگه داشتن اون برای شما نمیتونه خوب باشه. حالا اگر اعضای خانواده پارتنرتون به شما قول مساعدت پولی رو داده بودن، مثلا برای خونه، برای جای زندگی، در 10 روز پایانی این مساعدت مالی انجام میشه یا این پول هم میتونه واریز بشه. کارتی رو میبینیم که یک فردی که مدت‌ها کراشی داشته یا احساسی به شما داشته ممکنه بیاد جلو باهاتون حرف بزنه، ولی موضوع این هست که این فرد ممکنه تعهدی هنوز داشته باشه، تعهدی که
خیلی راضی کننده نیست براش، خیلی احساس خوبی بهش نمیده، خیلی براش جریان خوبی نیست، ولی انگار میخواد از اون جدا بشه، هنوز تصمیم نگرفته. پس یه آدمی که سایلنس و سکوتی رو داشته، تکون نمیخورده، جلو نمیومده، حرف نمیزده، حالا قرار هست بیاد و با شما صحبتی رو داشته باشه، ولی مراقب باشید این آدم هنوز در یک محیط ارتباطیه و هنوز قطعش نکرده. اینجا برگه ها به شما نشون میدن که اگر انتظار دارید که یه آدمی در مورد شرایط کاری که بهش کار سپردید کاری رو انجام بده، احتیاج پیگیری داره، در 10 روز پایانی این برج حتما پیگیری کنید، تماس بگیرید. یه چیز دیگر رو هم گفته، شما نیاز دارید که یک مدرکی رو تمدید کنید یا زمان و تاریخ چیزی رو به خاطر داشته باشید و اگر این کار انجام ندید تا یه مدت خیلی طولانی ممکنه به مشکل بخورید، ممکنه به یک معضلی برسید. کارتایی هستن که خرید وسیله‌ای که دوستش دارید یا هدیه از یک فردی که خیلی به شما علاقمند هست ممکنه روز شما رو روشن کنه. در روزهایی که مربوط به 4 روز پایانی هستن، در محیط کار آدم ها ممکنه بخوان اعصاب شما رو تست کنن یا ممکنه شما رو بخوان به مشکل بندازن، به خصوص آدمایی که قدشون کوتاه هست یا فردی که قد کوتاهه. این فرد چون میدونه شما خیلی قابل هستید، خیلی توانا هستید، همش میخواد به پر و پای شما بپیچه. پس مراقبش باشید در 4 روز پایانی. و اگر ارباب رجوعی دارید خیلی محترمانه برخورد کنید که داستان نشه. برج خوبی است، مسئله قانونی حل میشه، بازگشت رو داریم، مال رو میبینیم، وام رو میگیرید و البته آدمایی که مخالف هستن مخالفتشون کنار میره. مشارکت کاری رو دیدیم، ارتقا وجود داشته، قبولی وجود داشته. انتظاری که از یه آدمی دارید که خودش یادش بمونه نه، باید تماس بگیرید و ارتباط بگیرید. و یک مسئله ملکی که میتونه حل و فصل بشه، امکان مسافرت هایی هست یا به شما گفته که سفرها میتونه خوب باشه، یا یک فرد فورینر یا فردی که نشنالیتی و ملیتی رو دیگری رو داره و میاد برای سفر، امکانش هست که بتونه به شما کمک کنه برای یک انتخاب. اما کارتی که برای شانس شما هست 8 18 و 28 رو نشون داده. خود برگه چرخه بازگشت، کارما و اتفاقی هست که اگر شما از یک شخصیت مردی که ریش و محاسن سفید و جوگندمی رو داره، بالای 70 سال است، کینه قدیمی رو دارید، این کارت همین رو نشون میده، به کارمای کارش میرسه. دو اینکه این برگه نشون دهنده مسیر مهاجرتی که باز میشه، شانس برای اسباب کشی وجود داره، شانس برای سفر وجود داره و امکانش هست که شانس برای این وجود داشته باشه که یه آدمی که لانگ دیستنس هست با شما ارتباطش دوره، با کمک یک فردی که سن بالاه بتونه راهی رو فراهم کنه تا شما بتونید به هم ملحق بشین. یعنی شانس هایی برای به هم ملحق شدن ممکنه اتفاق بیفته. خود این برگه تغییرات هم هست، انتقالی که انجام میشه، جابجایی که انجام میشه، یا یک فرد احساسی با جابجا شدن و اومدن به محیط زندگی شما حس خوبی بهتون میده. اما به عنوان چالش، در روز 2 12 و 22 به شما اخطار داده در مورد چیزی که میخواید بخرید. ممکنه کلاهبرداری باشه، امکان داره توی محیط بانکی یه اشتباهی بشه، شما حواستون رو جمع کنید، میایید حساب کنید یه چیزی رو طرف مقابل اشتباه میکنه و این برای شما دردسر میشه. و اگر شما میخواید پولی رو به یه آدم قرض بدید، امکانش وجود داره این آدم این پول رو فعلا به شما پس نده، بنابراین داره بهتون میگه که پول قرض دادن نمیتونه خیلی ایده خوبی باشه. در فضای کاری در این روزها ممکنه با یه آدمی دعواتون بشه و این دعوا باعث تعلیق درآمد میشه. سعی کنید در این روزها با کسی بحث نکنید که ممکنه این بحث برای خود شما دردسرساز بشه. اما به عنوان کارتی که برای اوراکل هست، نزدیک به دست آوردن یه هدفی هستید. الان وقت کوتاه اومدن، کم آوردن و دور شدن نیست. نزدیک به یه هدفی، نزدیک به یک خواسته و نزدیک به یک گولی هستید، یک نقطه‌ای هستید که الان وقت کم آوردن نیست. و حتی اگه در مورد یک امتحانی که خیلی تایمش نزدیک ناامیدید، این برگه داره به شما میگه شما خیلی توانایید بیشتر از اینه که بخوای ناامید باشی، شما قدرتت خیلی بیشتر از اینه که بخوای مثلا در این زمینه دل سرد بشی. داره به شما میگه که کم نیار، تو راه درسته و مسیر درسته، بدون که ممکنه این مسیری باشه که به زودی به نتیجه برسی. اما یک سری احتیاج به ذخیره کردن هست، احتیاج به سیوینگ هست و احتیاج به این هست که شما یه مالی رو ذخیره کنید. حالا به لحاظ متافیزیکی هم میتونه این دو کارت در کنار هم معنایی رو داشته باشه. اولا اگر شما پولی رو دارید حتما باید تبدیل به سرمایه بشه، حتما باید ذخیره کنید، نیاز به ذخیره خواهید داشت. دو اینکه ولخرجی هایی که بقیه میخوان داشته باشن نیاز نیست شما داشته باشید، شما نیازی به اون چیزهای سطحی ندارید. سه، اگر شما پولی رو در یه جای گذاشتید، پول رو از اون محیط بیرون بکشید. الان دیگه اون محیط سیف نیست، امن نیست و خیلی برای شما خوب نیست. به لحاظ انرژی انگار یک سری انرژی های وجود داره در این برج که شما ممکنه در مورد بعضی از چیزها خیلی بدبین بشید. در ازای اینکه بدبین بشید، سعی کنید انرژی های فکر و چاکرای ششم، چشم سوم خودتون رو پاکسازی کنید، تفکیک کنید. احتمال رویاهای صادقه، احتمال الهامات واقعی وجود داره، چون یک انرژی داره گین میشه، داره گرفته میشه، ولی باید در جهت درست ازش استفاده بشه. برای شما عزیزان و مهربانان اسفندی در این برج دی بوده.